بعد از ظهر یکی از روزهای سرد ماه جنوبری توی سال 1975 پلیس یک تماس اضطراری از خونه‌ای در نیوجرسی دریافت میکنه. تماس گیرنده میگه یه خانمی توی خیابونه و انگار یک حمله عصبی بهش دست داده. اما وقتی پلیس میرسه و بیشتر بررسی میکنه، داستان تبدیل میشه به یه چیز وحشتناک. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و ترو کرایم علاقه دارید، میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار رو هم بزنید که وقتی ویدیوی جدید آپلود میشه ازش باخبر شید. خانمی به اسم لوسی بواکوا که توی همون محل زندگی میکرد به پلیس گفت که همسایه‌اش یه دفعه اومده بیرون از خونه و شروع کرده به جیغ زدن و ولکنم نبوده. اون خانم اسمش ادوینا رومین بود. پا برهنه از خونه اومده بود بیرون، پاهاش با یک چیزی بسته شده بودن و با نهایت توانش داد میزد اسلحه، زیرزمین، اما نه جمله‌هاش مشخص بودن، نه کسی دقیقاً میفهمید که چی داره میگه. بیشترین چیزی که بقیه میشنیدن فقط و فقط فریادهای پشت سر هم بود. لوسی هم که این خانم رو دیده بود توی خیابون، وحشت زده پریده بود سراغ تلفن و به پلیس زنگ زده بود. سرگروهبان رابرت مکدوگل زودتر از بقیه نیروهای پلیس رسید و چون ما با این سرگروهبان کار داریم، همون رابرت تا صداش میکنیم. یه جوری وای نساد تا حالا بقیه نیروهای پلیس بیاد و سریعتر میره خودشو میرسونه به اون صحنه تا ببینه که اصلا چه خبره و داستان چیه. یه حسی بهش انگار گفته بود که این تماس یک تماس عادی نیست. به محض اینکه ادوینا چشمش به رابرت و یونیفرم پلیس افتاد، انگار که جون تازه گرفت. با یک صدایی که پر بود از وحشت و داشت نفس هم میزد، فریاد زد، جیغ کشید که خدای من، دارن خانواده‌ام رو میکشن. توی یک حالتی بین ترس و خفگی تونست به رابرت توضیح بده با 1001 زحمت که 2 مرد مسلح ریختن تو خونه ما و دارن تمام اعضای خونه رو اذیت میکنن، اونا رو بستن، اونا رو گروگان گرفتن و من خیلی نگران جونشونم. گفت این 2 نفر اسلحه دارن، چاقو همراهشونه و ممکنه همین الان هم که من دارم با شما صحبت میکنم جون 1-2 نفر رو گرفته باشن. رابرت به پاهای ادوینا نگاه کرد و دید پاهای ادوینا هم بسته بوده و حالت نیمه باز شده. اول از همه پاهای ادوینا رو باز میکنه، بعد بیسی میزنه برای نیروهای پشتیبان، اما منتظر نمیمونه تا نیروی بکاپ بیاد. برای همین با احتیاط از در پشتی خونه که نیمه باز بود وارد خونه میشه. خونه بسیار ساکت بود، ولی نه از اون سکوت هایی که حس آرامش بهت بده، سکوتی که بیشتر شبیه آرامش قبل از طوفان بود. قدم به قدم از راهرو رد شد، رفت سمت آشپزخونه، رسید به اتاق نشیمن و میبینه که اونجا تمام وسایل به هم ریختن. یه چیزی که خیلی براش عجیب بود، سیم‌های لوازم برقی بود. چیزایی مثل آباژور، جارو برقی، اینا همه سیم‌هاشون بریده شده بود. به محض اینکه این صحنه رو دید، حساس‌تر شد و دستش رو بیشتر و محکم‌تر روی اسلحه فشار داد. به خاطر اینکه همون لحظه حدس زد دلیل بریده شدن این سیم‌ها به خاطر این بوده که یک یا چند نفر از این سیم‌ها برای بستن آدم‌های توی این خونه استفاده کردن. هنوز توی طبقه اول بود و تصمیم نگرفته بود بره بالا که یه چیزی دید و باعث شد نفسش بند بیاد. میدونید یه حالتی که توی اون سکوت منتظر یک مهاجمی کسی رو ببینه و بهش حمله کنه و یهو یک دستی از پشت مبل میاد بیرون، خب خیلی میترسه. سریع اسلحه رو گرفت سمتش و با یک صدای محکمی گفت خودتو تسلیم کن، بیا بیرون. و چند ثانیه بعد یک خانومی به آرومی از پشت مبل اومد بیرون. اون خانم حالش خیلی بد بود، به شدت گریه میکرد، در واقع به حق افتاده بود و اصلا نمیتونست حرف بزنه. خب رابرت فهمید که این خانم مهاجم نیست و جزو یکی از گروگان‌های داخل این خونه است. سعی کرد ازش بپرسه که چی شده، چه اتفاقی اینجا افتاده، ولی زن اصلا نمیتونه صحبت کنه و فقط یک کلمه به رابرت گفت بالا. اون زن هم پاهاش بسته شده بود. رابرت سعی کرد پاهای زن رو باز کنه و بعد بره طبقه بالا. به اون زن هم گفت از خونه برو بیرون. وقتی که داشت میرفت بالا، یک صدایی مثل صدای ناله شنید، ناله‌ای که در واقع معلوم نبود از درد، از وحشت، از چیه. و رابرت میگه من خیلی ترسیده بودم به خاطر اینکه اون لحظه نمیدونستم چه چیزی طبقه بالا در انتظار منه. میگه تپش قلب شدید داشتم و اسلحه رو محکم تو دستم نگه داشته بودم، منتظر بودم که کوچکترین چیزی حرکتی ببینم و شلیک کنم. خب ما میدونیم که رابرت به نیروی پشتیبان بیسیم زده و بهشون گفته که بیاید و هنوز اونا نرسیدن. obviously بدون نیروی پشتیبان رفتن توی همچین خونه‌ای، رفتن به یک طبقه‌ای که نمیدونی چی در انتظارته، اصلا عقلانی نیست. اما از اون طرف رابرت میگه که من
نمیتونستم اون لحظه صبر کنم و منتظر باشم در حالی که شاید یک نفر داره کشته میشه. انیوی صداها رو دنبال کرد تا رسید به یک اتاق خوابی که درش نیمه باز بود. آروم رفت داخل و اسلحه‌شو آورد پایین، چون توی اتاق نه قاتل بود نه چیزی داشت کسی رو تهدید میکرد. فقط 3 تا قربانی دید، 2 تا زن و یک پسر بچه. چیزی که خیلی برای رابرت ناراحت کننده بود این بود که هر 3 تای این قربانی ها کاملا برهنه بودن. یکی از زنها روی زمین افتاده بود با دستهای بسته و یک نوار چسبی که تقریبا کل صورتش رو پوشونده بود. حالتی بود که رابرت چند لحظه نگاش میکنه و تو دلش میگه این چجوری داره نفس میکشه. یعنی اینقدر این چسب ها همه جا رو بینی رو دهنش بسته شده بود که واقعا عجیب بود از کجا داره نفس میکشه. اون یکی زن هم روی تخت دراز کشیده بود، همونطوری که گفتم برهنه، دست و پاش بسته شده بود و پسر کوچیکش چسبیده بود از ترس بهش. رابرت به سرعت همشون آزاد کرد و از زنا پرسیدش که چی شده. زنا گفتن یه مردی یهو وارد خونه شد، اسلحه و چاقو داشت، شروع کرد ما رو تهدید کردن، بعدش ما رو بست و یک پسر نوجوان هم همراهش بود. تو همین خط زمانی نیروی بکاپ پلیس هم میرسه. زنها رو همراهی میکنه که از خونه ببره بیرون و بسپارتشون دست نیروی پلیس که همون موقع یکی از زنها میگه یه نفرم توی زیر زمین گیر کرده. تیم پلیس بدون لحظه‌ای تأمل اسلحه به دست از راه پله تاریک زیر زمین وارد میشن که اگر قربانی‌های دیگه اونجا هستن نجات بدن. همه جا بسیار تاریک بوده، که تاریکی مطلق بدون هیچ نوری. و وقتی وارد زیر زمین میشن رابرت فریاد میزنه که کسی اینجاست؟ هیچ صدایی نشنید و خب این سکوت خیلی ترسناک بود. رابرت و تیمش بالاخره میرسن به کلید برق، چراغ رو روشن میکنن و به محض روشن شدن چراغ چشمشون میخوره به یک دختر جوونی که یک لباس سفید تنش بود، کفشاش هنوز پاش بود، کنار دیوار دراز کشیده بود، دستاش بسته شده بود و لباسش تقریباً کامل غرق در خون بود. با همون نگاه اول میشد فهمید که این دختر دیگه زنده نیست. به هر حال برای اینکه 100% مطمئن شن میرن نزدیکتر، بررسیش میکنن و متوجه میشن که گلوی دختر از این ور به اون ور با یک چیز تیزی، نمیتونیم بگیم پاره شده، انگار شکافته شده، یعنی اینقدر بریدگی عمیق بوده. صحنه اینقدر خونسرد و تمیز بود که بیشتر شبیه یک قتل حساب شده بود و نه یک جنایتی که تو لحظه اتفاق افتاده. درست همون موقع که داشتن جسد رو بیشتر بررسی میکردن و فکر نمیکردن که کس دیگه‌ای توی زیر زمین باشه، یک صدای ناله‌ای میشنون. برای یک لحظه همشون میترسن، نفسشون رو ناخودآگاه حبس میکنن به خاطر اینکه ممکن بود صدای قاتل باشه. خیلی آروم آماده اسلحه به دست رفتن سمت صدا و وقتی رسیدن متوجه شدن که یک مردی گوشه زیر زمینه و خب اون هم یک قربانیه و نه قاتل. یه بخاری بزرگی توی زیر زمین بود و این مرد کنار اون بخاری افتاده بود. دستاش از پشت بسته شده بودن، پاهاش کاملا با طناب به هم گره خورده بودن و شلوار و لباس زیرش تا مچ پاش اومده بود پایین. سر اون مرد هم با نوار چسب کاملا پوشونده شده بود، جوری که اصلا نمیتونست ببینه و نمیتونست درست حسابی نفس بکشه. اما اثری از خونریزی ندیدن و اینجوری به نظر میرسید که انگار آسیب جدی از نظر فیزیکی ندیده. به محض اینکه آزادش کردن، طناب‌ها رو، سیم‌ها رو، اینا رو همه رو باز کردن، چسب‌ها رو از صورتش باز کردن، اولین چیزی که پرسید از پلیس‌ها این بود که بقیه کجان. اسم این آقا فرانک ویلبی بود. فرانک با صدایی که میلرزید و حالش بد بود گفت که 8 نفر توی خونه بودن و نیروهای پلیس بهش گفتن که همه زنده‌ان به جز همین دختر جوانی که توی زیر زمین افتاده. بدن فرانک هنوز داشت میلرزید. پلیس فرانک رو از کنار جسد رد میکنه، از زیر زمین میبرنش بیرون، شروع میکنن توی کل خونه رو گشتن، اما هیچ اثری از مهاجم‌ها پیدا نمیکنن. مهاجم‌ها فرار کرده بودن و نه فرانک و نه هیچ کدوم از اعضای اون خونه اون 2 تا مهاجم رو نمیشناختن و هرگز تو زندگیشون ندیده بودنشون. رابرت به سرعت گزارش داد تا کل نیروهای پلیس داخل شهر در جریان این حمله قرار بگیرن و دنبال این مظنونین باشن. بعد از اون میرن سراغ رسیدگی به قربانی‌ها و صحبت کردن باهاشون به امید اینکه بتونن اطلاعاتی از قربانی‌ها بکشن بیرون در رابطه با این مهاجمین. اما بیایید بریم بررسی کنیم ببینیم که دقیقاً توی اون خونه اون روز چه اتفاقی افتاده بود. پس باید یکم برگردیم به عقب‌تر، یعنی قبل از ورود مهاجم‌ها.
دیدی وایزمن یکی از اعضای همون خونه بود، یک خانم 28 ساله‌ای که یک پسر 4 ساله هم داشت. تصمیم میگیره که بره خونه پدر و مادرش تا چند روز پیششون بمونه و خب فکرش رو هم نمی‌کرد قراره همچین سناریوی وحشتناکی اونجا اتفاق بیفته. پدر دیدی توی بیمارستان بود، مدتی بود که بستری شده بود تو بیمارستان، به خاطر اینکه حدود 1 ماه قبل سکته قلبی کرده بود و مادرش هم اون روز رفته بود به عیادت همسرش یعنی پدر دیدی. خونه‌شون تقریبا خالی بود. خواهر و برادرای دیگه‌ش هم که توی همون خونه زندگی می‌کردن اون روز صبح زود از خونه زده بودن بیرون و داخل خونه نبودن. حالا اصلا چرا دیدی رفته بود که چند روز خونه مادر و پدرش بمونه؟ رفته بود تا از مادر بزرگ 90 سالشون مراقبت کنه، مادر بزرگی که همزمان با پدر و مادرش زندگی می‌کرد. به خاطر کهولت سن روی تخت افتاده بود و خودش به تنهایی نمیتونست از خودش مراقبت کنه و حتی در حدی بود که نمیتونست بلند شه از روی تخت. قرار بود تا وقتی که بچه‌ها میخوان برگردن مراقب مادر بزرگ باشه. برسیم به ساعت 1:30 ظهر، حدود 1:30 ظهر که دیدی یک صحنه عجیبی رو از پنجره میبینه یک مردی با پوست تیره، موهای مشکی و ظاهری ژولیده همراه با یه پسر لاغر و قد بلند که موهای بور و خیلی کثیف داشت، دست تو دست هم توی خیابون دارن قدم میزنن. این 2 نفر رو نمیشناخت اما چهره هاشون براش آشنا بود، چون یه بار دیگه هم وقتی داشت دم ناهار از یک مسیری عبور میکرد همون دور و برای این 2 نفر رو دیده بود. ولی خب همونطوری که گفتم نه اسمشون رو میدونست و نه اینکه میدونست اصلا مال همین محل هستن یا نه. حدس دیدی این بود که این 2 نفر مال این محل نیستن و غریبن. حالا اینکه تو اون نیبرهود چیکار میکردن نمیدونست. چون ببینید ظاهر اون مرد اصلا شبیه یکی از فروشنده های اون محله و یا یک کسی که مثلا بخواد تو خونه های بقیه کار کنه نبود. ظاهرش بیشتر شبیه کسی بود که مدت هاست حموم نرفته. با این حال دیدی زیاد بهشون اهمیت نداد و همینطوری که داشت از پنجره دید میزدشون به این فکر میکنه که شاید یه رهگذری ان که مثلا راهشون رو اشتباه اومدن، گم کردن یا حتی دنبال یه آدرسی میگردن. نمیدونست که همین 2 نفر قراره تا چند دقیقه دیگه حضورشون باعث بشه که زندگی همه این آدم ها از این رو به اون رو بشه. بعد از چند دقیقه همون مرد و پسر ناشناسه که همراهش بود، همونایی که چند لحظه پیش دیدی توی خیابون دیده بودشون، الان رسیدن جلوی در این خونه و داشتن در خونه رو میزدن. حتی این در زدن هم عجیب بود، به خاطر اینکه اون محله از این محله های نبود که آدم ها سر زده برن در خونه همو بزنن. میدونید مثلا از اون مناطقی نبود که فروشنده داخلش زیاد باشه، بیان بخوان پکیج بفروشن، بخوان محصولی بفروشن. دیدی اولش با تعجب یه ذره به در نگاه کرد و بعد بلند شد که بره در باز کنه ببینه خب کی پشت داره و چی میخوان. درو باز میکنه، مرد و پسر رو میبینه و توی همون لحظه اول میبینه که به نظر آدمای عادی میان. حالتی نبودن که خیلی چیزی راجبشون جلب توجه کنه، نه خیلی لباسهای تمیز و مرتبی پوشیده بودن و نه اونقدر هم مثلا افتضاح و آشفته بودن. یک ظاهر بیش از حد ساده‌ای داشتن، اما با وجود همون ظاهر ساده یک حس عجیبی به دیدی منتقل میکردن، یک حس ناخوشایندی که آدم نمیتونه با منطق توصیفش کنه. از اون حالتایی که حس میکنید یه چیزی درست نیست ولی خب دلیلی براش ندارید. یک چیز دیگه که خیلی تو ذوق دیدی زد این بود که وقتی در رو باز کرد یک بوی خیلی بدی به مشامش خورد از اون مرد، بویی که براش ناآشنا بود، نمیدونست بوی چیه، نمیتونست راحت توصیفش کنه ولی میدونست خیلی بوی بدیه، یک بوی عجیب و اذیت کننده. مرد یک نگاهی بهشون انداخت و با یه صدای خشک، یک لحن بسیار مصنوعی گفتش که من فروشنده شرکت بیمه‌ام. دیدی مونده بود چی بگه، چون همین جمله مرد هم خیلی عجیب و بی ربط بود. میدونید چرا؟ چون اصلا ظاهر اون مرد شبیه یک فروشنده شرکت بیمه نبود. معمولا کسایی که استخدام شرکت ها میشن، مخصوصا یک شرکتی مثل بیمه، این تیپی نیستن، خوشبر و روان، یه همچین بوی بدی نمیدن. بعد برای چی اصلا باید با یک پسر نوجوانی بیان؟ وقتی که دیدی هیچ جوابی نمیده، مرد دوباره با خونسردی میپرسه کس دیگه هم توی خونه هست و همون لحظه دیدی تپش قلب گرفت. چون میدونید یک فروشنده شرکت بیمه نمیپرسه کس دیگه ای هم خونه هست یا نه، به تو ربطی نداره که کی توی این خونه است یا کی نیست. در حالی که دلش ریخته بود برگشت گفت لطفاً برید. اما مرد نه تنها نرفت بلکه یه دفعه با زور دیدی رو هل داد داخل خونه و همون لحظه پسرش هم بدون حتی یک کلمه پشت سرش اومد داخل.
دیدی شاک شده بود ولی زود به خودش اومد و سعی کرد مرد رو به عقب هل بده. تقلا میکرد، زور میزد، ولی خب اون مرد قوی تر بود. پسر هم یه گوشه وایساده بود و نگاه میکرد و هیچ کاری نمیکرد. انگار نه انگار که شاهد درگیریه، انگار که میدونست قراره این درگیری بینشون به وجود بیاد. تو همین درگیری که دیدی با این مرد داشت، مرد یه دفعه از زیر کت کهنش یک هفتیر بیرون آورد. اما دیدی باز هم عقب نکشید، باز هم داشت تلاش میکرد که مرد رو هل بده عقب و از خونه بیرون کنه. و درست تو همون لحظه پسر کوچیک دیدی که اسمش بابی بود وارد لیوینگ روم شد، یعنی همون نزدیک در ورودی، و تا چشمش به مامانش افتاد که با یک مرد غریبه‌ای درگیر شده شروع کرد جیغ زدن. همین جیغ به مرد این فرصت رو داد که توجهش جلب شه به سمت یک بچه و اسلحه رو بگیره سمت بابی. و اینجا دیگه دیدی نتونست مقاومت رو ادامه بده، به خاطر اینکه اسلحه روی بچهش بود. رفت عقب و بابی رو بغل کرد. همین اتفاق کافی بود تا اون مرد کامل بیاد توی خونه. پسر جوونم در و پشت سرشون بست و از داخل قفل کرد. مرد به دیدی میگه چشماتو ببند، منو نگاه نکن. میدونید یه حالتی که ناشناس بمونه، ولی خب دیگه خیلی دیر شده بود. چسب میارن، تلاش میکنه چشمهای دیدی رو ببنده که بیشتر از این صورتش رو نبینه. و تو همون فاصله که داشتن چشمهای دیدی رو میبستن، دیدی میبینه که اون پسر جوونی که همراه این مرده یک چاقو هم تو دست داره. مرد پرسید دیگه کی توی خونه است و دیدی با یک صدای لرزون گفت مادر بزرگم طبقه بالاست. مرد موهای دیدی رو گرفت کشید بالا. بابی گریه میکرد، جیغ میزد، به لباس مادرش چسبیده بود و همونطوری که موهای دیدی رو گرفته داره میکشه، حالتی که داره هدایتش هم میکنه از پله ها به سمت طبقه بالا. اول میرن وارد اون اتاقی میشن که دیدی گفته بود مادر بزرگم اینجا خوابیده، تا چک کنه ببینه آیا راست داره میگه یا نه، و اگر این مادر بزرگ خوابیده چه مادر بزرگیه، چه سنی داره، آیا میتونه از خودش دفاع کنه یا نه. خب وقتی که چک کرد و دید که این مادر بزرگ سنش خیلی بیشتر از اونیه که بتونه از روی تخت پاشه، دیدی رو کشید توی اتاق کناری و گفت که بشین روی تخت. از همینجا ترس واقعی دیدی شروع شد. مرد با نوار چسب شروع کرد دور تا دور سر دیدی رو بستن، تا حتی چشمهاش رو هم پوشون، لایه به لایه همینجوری چسب میزد. هر لایه چسبی که رو صورت دیدی می آورد، دیدی بیشتر و بیشتر تو ترس فرو میرفت. بعد یه تیکه پارچه رو فرو کرد تو دهن دیدی و روش هم یک چسب زد. بعد بهش گفت که باید لباساتو در بیاری. دیدی خشکش زده بود به خاطر اینکه میترسید الان یعنی اینا میخوان جلوی پسر 4 ساله‌ای من به من تجاوز کنن و دلش نمیخواست پسرش همچین صحنه‌ای رو ببینه. برای همین اصلا نمیتونست تکون بخوره، فریز شده بود و مرد عصبانی میشه و خودش شروع میکنه با وحشیگری لباسهای دیدی رو از تنش درآوردن. بعد از دیدی پرسید که کسی قراره بیاد تو خونه یا نه و دیدی اونجا که دهنش بسته شده بود فقط با سر اشاره کرد آره. امیدوار بود من اگر این جوابو بدم این مرد بترسه و بگه خب الان آدمای دیگه میخوان بیان، خب من بذارم برم. ولی اون مرد انگار اصلا این جواب براش مهم نبود. شروع کرد دست و پاهای دیدی رو بستن با یه سری سیمی که از لوازم خونه کنده بودن. همون موقع مرد به اون پسر جوان گفت که برو درای پایین رو قفل کن. صدای بابی رو دیدی نمیشنید و ترسیده بود که بچه‌م کجاست. بعد از چند لحظه صدای گریه بابی بلند شد و همونجا دیدی فهمید که به احتمال زیاد اون مرد غریبه تلاش داره که لباسهای بچه رو هم در بیاره و بچه رو لخت کنه. چند ثانیه بعد بابی در حالی که بدنش برهنه بود اومد و خودش رو چسبوند به دیدی. دیدی واقعا وحشت کرده بود، اما خیلی خوشحال بود که بدن کوچیک و گرم بچهش به خودش چسبیده و تا این لحظه آسیبی بهشون نرسیده. اصلا هیچ ایده‌ای نداشت که این مرد داره چی کار میکنه، چه تصمیمی داره. تنها چیزی که براش مهم بود و میتونست کمی بهش آرامش بده اینه که حداقل بابی بچه‌م به من چسبیده، کنارمه. بعد مرد به بابی گفت که برو زیر پتو و تظاهر کن که خوابی. بعدش اومد سراغ دیدی، به پشت خوابوندش روی تخت و خب همه چیز شبیه یک تجاوز بود دیگه. یعنی دیدی فهمیده بود که این آدم میخواد بهش تجاوز کنه. اما بعد از چند ثانیه دیدی متوجه شد که اون مرد با یک حالت چندشواری، با یک حالتی که انگار بدش اومده از یه چیزی، دیدی رو رها کرده و رفته عقب. و همون لحظه دیدی فهمید اوکی شاید به خاطر پریود بودن من این اتفاق افتاده. دیدی اون روز پریود بود، پد بهداشتی داشت و احتمالاً این مرد این صحنه رو دیده بود و بدش اومده بود. خب خیلی عصبانی میشه. از شدت عصبانیت میره سراغ مادر بزرگ دیدی که مثلا عصبانیتش رو سر این خانم محسن خالی کنه، یا نمیدونم شاید واقعا میخواست به اون مادر بزرگ تجاوز کنه. اما همون لحظه زنگ در خونه خورد. یکی پشت در بود و همین صدای زنگ باعث شد که اون مرد از اون تصمیمی که میخواست به مادر بزرگ حمله کنه یا بهش تجاوز کنه یا حالا به قتل برسونتش منصرف شه. اون کسی هم که پشت در بود اصلا روحش هم خبر نداشت که توی این خونه داره چه اتفاقی میافته. دیدی کمی امیدوار شده بود با خیال اینکه شاید این مردا الان که صدای زنگو شنیدن از فرصت استفاده کنن و فرار کنن.
اونی که پشت در بود رندی، یکی از خواهرهای دیدی بود. رفته بوده بیمارستان، به پدرشون سر زده بوده و الان برگشته بوده خونه. ولی چیزی که منتظرش بود نه خواهر بزرگترش دیدی بود، نه صدای بابی کوچولو که همیشه با هیجان میومد دم در به استقبال بقیه اعضای خانواده. در خونه که باز شد یک مرد غریبه‌ای پشت در بود. رندی این آدم رو نمیشناخت و خب اولش یه ذره جا خورد. یه لبخند مصنوعی زد بهش، یه حالتی که شاید مثلا نمیدونم دیدی یکی رو آورده تو خونه که مثلا کارهای خونه رو بکنه، یا شاید دوست دیدیه. توی یکی دو ثانیه اول وقتی آدم یه شخص غریبه رو اینجوری ببینه در حالی که میدونه خواهرش هم خونه است، خب سعی میکنه فکر بد نکنه. رندی میخواست فضا رو آروم و چیل و کول نشون بده. اما تمام این چیزهایی که دارم میگم فقط تو چند ثانیه تو ذهن رندی اومد. تا اومد با خودش فکر کنه که داستان چیه و این مرده کیه و اصلا ازش بپرسه یا خواهرش رو صدا کنه، اون مرد به سرعت دست رندی رو گرفت و لوله اسلحه رو گذاشت روی شقیقش. با یک لبخند ریلکسی به رندی گفت که من اومدم تا از خونه دزدی کنم و اگر همکاری کنی جونت رو میتونی نجات بدی، ولی اگه بخوای مقاومت کنی میکشمت. دوباره در رو قفل کردن. با یک لحن دستوری به رندی گفت که چشماشو ببنده. رندی اطاعت کرد، دستاشو گذاشت روی چشمش. چند لحظه بعد احساس کرد که دستهای مرد داره هلش میده به سمت پله‌ها که برن طبقه بالا و تو همون مسیر ازش پول خواست. گفتش که پولاتون کجاست؟ پول بعد به من بدی. اون اتاقی که دیدی و بابی بودن در واقع اتاق رندی بود و به محض اینکه رندی وارد اتاق خودش شد دید که دیدی و بابی کاملا برهنه روی تخت نشستن. تنها چیزی که یک مقدار برای رندی آرامش بخش بود این بودش که این دو نفر حداقل به ظاهر سالمن. یک کشویی رو به مرد نشون داد و گفت که پولا اونجاست، به خیال اینکه خب شاید واقعا این مرد پولا رو برداره و فرار کنه بره. اما مرد بعدش در جواب گفت که لباساتو درار و رندی خشکش زده بود. نمیخواست برهنه شه جلوی خواهرش، جلوی بچه خواهرش، اما خب وقتی چاقو رو دست مرد دید چاره‌ای نداشت جز اطاعت. مرد از رندی پرسید کس دیگه‌ای هم قراره بیاد تو خونه و رندی هم درست مثل خواهرش سعی کرد که این مرد رو بترسونه و گفتش که آره به زودی کلی آدم دیگه میخوان بیان توی خونه. اگه عقل تو سرت داشته باشی پولا رو برمی‌داری و میری، چون هر لحظه امکان داره بقیه اعضای خونه برسن. اما مرد هیچ اهمیتی به این حرف نداد، فقط مشغول بستن ادامه دست و پای رندی بود. بعدش خیلی ریلکس تهدیدش کرد که ببین اگر کوچکترین مقاومتی کنی میکشمت. رندی خیلی حالش بد بود، یک حس خجالتی داشت از اینکه لباساش رو کامل درآوردن و حس میکرد که اون مرد و اون پسر جوانی که همراه اون مرده زل زدن به بدن برهنش. دیدید آدم سنگینی نگاه آدم‌ها رو حس میکنه. رندی هم دقیقاً همچین حالتی داشت. مرد با خشونت رندی رو هل داد، فشار داد روی تخت که بهش تجاوز کنه، اما درست مثل اتفاقی که برای دیدی افتاده بود رندی هم توی دوران پریودش بود و این مرد وقتی که به لباسزیر رندی رسید با یک حالتی که انگار بدش اومده رفت عقب. مرد اتاق رو ترک کرد و همدستش همون پسر جوان مرموزه که همراهش بود رو توی اتاق و خونه گذاشت تا بگرده پول و اشیای با ارزشی که داخل خونه یا اتاق هست رو پیدا کنه. وقتی که رندی شنید مرد داره دور میشه و صدای قدماشو دیگه نمیشنوه تقلا کرد برای اینکه بتونه دست و پای خودش رو باز کنه. هنوز کامل دست و پای خودش رو باز نکرده بود، موفق نشده بود که یک صدای دیگه‌ای شنید. یه نفر دیگه داشت زنگ در خونه رو میزد. پسر به سرعت رفت پایین و خیلی زود رندی از صداهایی که شنید فهمید مادرشون برگشته خونه و خب مادرشون هم الان تبدیل شده به یکی دیگه از گروگان‌ها. ادوینا مادر خانواده تنها نبود و به همراه ریتا و فرانک برگشته بودن خونه. وقتی که زنگ در خونه رو زدن یک مردی اسلحه به دست در رو به روشون باز کرد و بی مقدمه تهدیدشون کرد که بیای تو و هر چی میگم رو انجام بدید وگرنه آسیب میبینید. ادوینا انقدر از ترس نفسش بند اومده بود که فکر میکرد همین الان قلبم وای میسته. مرد به زنا دستور داد جلوی تلویزیون دمر بخوابن و فرانک هم کنار شومینه دراز بکشه. بعد با خونسردی شروع کرد به درآوردن جواهرات و ساعتاشون. با سیم‌هایی که از وسایل خونه کنده بودن دست و پاشون رو بست و اون پسر جوون افتاده بود به جون وسایل خونه. همه جا رو داشت میگشت، زیر و رو میکرد، یه سری چیزها رو حتی میشکست به امید پیدا کردن پول یا اشیای قیمتی. ادوینا و ریتا تونستن که دستاشون رو یواشکی باز کنن، ولی خب همونطوری رو زمین موندن و تظاهر کردن دستشون هنوز بسته است که کسی شک نکنه بهشون و یک لحظه مناسبی برای فرار به وجود بیاد که همون موقع دوباره صدای زنگ در خونه اومد و اینجا نفر هشتم وارد خونه میشه. مرد رفت رو باز کرد و صدای یک زن جوونی شنیده شد. اون زن یک خانومی بود به اسم ماریا فاشینگ، پرستاری از بیمارستان. ماریا برای یک دیدار ساده اومده بود و تا دید
دید اعضای خونه گروگان گرفته شدن و خب 2 نفر غریبه داخل اون خونه هستن، با دل و جرأت شروع کرد به سرزنش کردن مرد. به جای اینکه بترسه سر اون مرد داد میزد و میگفت دست از سر این خانواده بردار، این خانواده همین چند وقت پیش یه عالمه بدبختی کشیدن. مرد در جواب گفت من اومدم دزدی و تو هم باید از حرفام اطاعت کنی. بعد ماریا رو مجبور کرد که کنار فرانک بخوابه، اما ماریا کوتاه نیامد و مدام فریاد میزد که این خانواده رو ول کن. خب این رفتار ماریا برای مرد اصلا قابل تحمل نبود. به فرانک گفت بلند شو و فرستادش به زیر زمین، به خاطر اینکه خب میدونست فرانک یک مرده و میتونه یک تهدیدی برای خودش باشه، به علاوه اینکه قد فرانک بلند بود. اما خب زنها وحشت کرده بودن، نمیدونستن قراره سر فرانک چی بیاد، چرا داره میبرتش توی زیر زمین. وقتی رسیدن پایین توی زیر زمین، یک دستمال چپون تو دهن فرانک، دور تا دور سر و صورت و همه جاشو با یک نوار چسب بسیار سفتی بست و شروع کرد با چاقو تهدیدش کردن. شلوار و لباس زیرش رو کشید پایین تا مثلا پایینای زانوش، تا بهش بفهمونه که ببین تو توی یک وضعیت بسیار آسیب پذیری هستی و یک حالت تحقیرش کنه. اما خب بهش تجاوز نکرد. فرانک بعد از چند دقیقه صدای ماریا رو شنید که داشتن میبردنش به یه اتاق دیگه توی زیر زمین و همون لحظه فن بخاری روشن شد. خب صداها گم شدن و فقط یک چیزی شبیه به جیغ شنید. از اون طرف طبقه بالا همه داشتن صدای ماریا رو میشنیدن، یک صدایی که فریاد زد کمک کنید دارم خفه میشم. و من اینجا بهتون بگم این حرف ماریا برای چیه؟ برای اینه که اون لحظه گلوش بریده شده بود و داشت توی خون خودش خفه میشد. رگای گردنش اونقدر عمیق بریده شده بودن که خون مستقیما وارد گلوش شده بود. ادوینا دیگه نتونست تحمل کنه. حس میکرد که الانه که اعضای خونه یکی یکی کشتشن. خب از ماریا شروع شد دیگه. برای همین خودش رو با دستهای آزاد ولی پاهایی که هنوز نیمه بسته بودن کشید از خونه بیرون. چند بار خورد زمین، به خاطر اینکه خب میگم پاهاش کامل باز و آزاد نبودن. با سختی خودش رو رسوند به خیابون و همینطوری که داشت فریاد میزد، درخواست کمک میکرد و حرفهاش واضح و مفهوم نبود، همون لحظه لوسی همسایه‌شون صداهای فریاد رو شنید و با پلیس تماس گرفت. رتا هم از فرصت استفاده کرد و خودش رو زیر مبل قایم کرد. بقیه هم ساکت بودن و هیچ صدایی توی خونه شنیده نمیشد، تا اینکه یهو اون پسر جوان متوجه شده بود که یکی فرار کرده. فریاد زد و به اون مرد گفت یکی فرار کرده و خودش و اون مرد به سرعت از در پشتی خونه زدن بیرون و در رفتن. ما چی میگیم همیشه تو اینجور شرایط؟ میگیم چست شدن رفتن هوا. و حالا دوباره برسیم به اون خط زمانی که پلیس اومده تا این اعضای خونه رو نجات بده، تا بقیه خونه رو بررسی کنه به امید اینکه شاید بتونن این 2 نفر رو پیدا کنن. یه سری شواهد مهم یکم دورتر از محل حمله کشف شد. یک خانومی که سگش رو برای قدم زدن برده بود بیرون، به طور اتفاقی یک صحنه عجیبی رو دید که یک مرد و یک پسر نوجوانی از یک سراشیبی خیلی تندی دویدن پایین، رفتن سمت یک گودال آبی و اونجا مشغول به شستن یک چیزی بودن. بعدش مرد پیرن و کراواتش رو در آورد و همونجا انداخت روی زمین و به سرعت از محل فرار کردن. خب این خیلی برای اون زن عجیب بود. برای همین بلافاصله با پلیس تماس گرفت. افسرها که خیلی دور نبودن و تو همون منطقه بودن، به سرعت خودشون رو رسوندن، اومدن اون پیرن و کرواتی که کاملا به خون آغشته بود رو پیدا کردن و خب کالک کردن برای آزمایش. از اون گودال آب هم مشخص بود که برای شستشو استفاده کرده بودن که لک و رد خون رو از روی بدنشون پاک کنن تا اگر دارن تو پابلیک میرن جلب توجه نکنه. اما یه چیز دیگه که به دردشون خورد یک رد پایی بود که وسط گل به وجود اومده بود و همون لحظه پلیس شروع کرد قالبگیری از اون رد پا. از اون طرف توی خونه این خانواده کاراگاه رابرت مشغول جمع آوری مدارک، یک لیستی تهیه میکنه از چیزهایی که خانواده فکر میکردن به سرقت رسیده. اما خب بیشتر اون لوازم رو توی خونه پیدا کردن. انگار که اینا رو این 2 نفر جمع کرده بودن، ولی چون خیلی عجله‌ای از خونه زدن بیرون و منتظر این نبودن که یه نفر فرار کنه و برنامه‌شون رو به هم بریزه، این لوازم رو هم جا گذاشته بودن. فقط چند تا انگشتر، 1 ساعت و یک مقدار پول نقد از توی خونه‌شون دزدیده شده بود. پلیس شروع میکنه بررسی بقیه خونه برای پیدا کردن رد اثر انگشت. چند تا حلقه نوار چسب پیدا میکنن، رد پای خونی پیدا میکنن و یک سری مویی که به این نوار چسب ها چسبیده بود و خب میتونست موی مهاجمین باشه. از اون طرف چند تا نیروی پلیس دیگه میرن تا با همسایه ها صحبت کنن و بعضی از همسایه ها میگن که ما این مرد و پسر رو توی این منطقه دیده بودیم، اما خب مشخص بود که این 2 نفر از ساکنین منطقه نیستن و اونجا زندگی نمیکنن.
میکنن. یکی از همسایه‌ها به پلیس میگه چند روز پیش یک پسر بچه‌ای در خونه من رو زد و ازم پرسید خانواده جونز اینجا زندگی میکنن، که خب به احتمال زیادی این فقط یک ترفندی بوده برای اینکه این پسر بفهمه خونه خالیه یا نه و چه کسایی داخل این خونه هستن. پلیس حتی مسیر فرارشون رو هم میتونه ردیابی کنه، به خاطر اینکه توی یه سری از نقاط توی شهر، یعنی مثلا تا ایستگاه اتوبوس، چیزایی مثل ساعت، دستبند، حلقه و حتی جلد چرمی چاقو افتاده بود رو زمین. یعنی نخبه ایدا خیلی باهوشید، رد نون میذارن که مثلا پلیس پیداشون کنه. یکم جلوتر یک هفت‌تیر کالیبر 32 توی بوته ها پیدا شد که وقتی این هفت‌تیر رو میبرن و به این خانواده نشون میدن، همشون بلا استثنا تایید میکنن که بله این همون هفت‌تیری بود که این مرد باهاش داشت ما رو تهدید میکرد. جسد ماریا رو میبرن برای کالبد چکافی و توی کالبد چکافی یک حقیقت تلخی آشکار میشه. نه تنها گلوی این زن رو خیلی بدجور بریده بودن، بلکه زیر سینه چپش هم یک زخم عمیق به وجود اومده بود که مستقیما رفته بود داخل قلبش. یه زخم دیگه هم توی زیر بغل چپش بود، اما خب هیچ نشونه‌ای از تجاوز وجود نداشت و علت مرگ خونریزی شدید. هیچ کدوم از اسلحه ها قابل ردیابی نبودن، حالا حداقل اون زمان. اما روی اون پیرنی که مرد ول کرده بود یه گوشه و پلیس پیدا کرده بود، یک مارک لباسشویی دیده میشد که یه ذره محو بود. یه سری حروف روش نوشته بود KAL. آزمایشگاه جرم شناسی شروع میکنه فوری روی این کلا لباس و حروف و اینا کار کردن. دادستان احساس میکرد که این دو نفر حداقل یکیشون سابقه جنایی داشته، برای همین ظاهرشون رو توصیف کردن و فرستادن به ایالت‌های اطراف و در عرض چند روز 4 مورد مشابه از نیوجرسی، مریلند و پنسیلوانیا گزارش داده شد به پلیس. خب این قربانی‌ها از جاهای مختلف بودن و obviously نمیتونستن با هم یک حرف رو هماهنگ کنن و همشون داشتن یک چیز رو به پلیس میگفتن. همشون داشتن میگفتن مردی که به ما حمله کرد یک بوی بد و عجیبی میداد. روش کار این مرد و اون پسر بچه هم تقریبا یکسان بود. پسر بچه میرفت در خونه رو میزد با یه سری سوالهای ساختگی، مثلا مثل اینکه خانواده جونز اینجا زندگی میکنن و خب از این طریق سعی میکردن بفهمن کیا توی این خونه هستن. اگر یک زن زیبا و خوش‌هیکل در رو باز میکرد، به خصوص اگر یک بچه‌ای کنار خودش داشت، به سرعت بهش حمله میکردن. زن رو لخت میکردن، میبستنش، آزار جنسی بهش میرسوندن. اکثر مواقع هم زنها رو به تخت میبستن. بعد از خونه ها دزدی میکردن و میرفتن. این مرد مهاجم حداقل 3 زن رو مجبور کرده بود که اورال سکس انجام بدن و یک مورد تلاش نافرجام هم داشت برای تجاوز. توی یکی از خونه هایی که این مرد بهشون حمله کرده بود 4 تا زن حضور داشتن. این 4 تا زن همشون از اعضای یک باشگاه ورزشی بودن و اونجا جمع شده بودن، یه حالتی که یه دیتی با هم 4 تایی داشتن و وقت بگذرونن. خب این مرد به خونهشون حمله میکنه، یکی یکی اونها رو به وضعیت واقعا تحقیرآمیزی وادار میکنه که برهنه شن و یه کار عجیبی میکنه. به یکی از زنها چاقویی که دستش بود رو نشون میده و یک طوری این چاقو رو میگیره کنار اندام جنسیش و تظاهر میکنه که مثلا این چاقو اندام جنسی منه. انگار چاقو رو میخواسته جایگزین اندام جنسیش کنه. حتی روی بدن یکی از اون زنها خط و این بریدگی و اینا با چاقو انداخته بود و بعدش با اون پسر جوان فرار کرده بودن. از اون خونه $20,000 جنس دزدیده بودن. از یک خونه دیگه $5,000 دزدی کرده بودن و همیشه هم با اتوبوس فرار میکردن و میرفتن یه جای دیگه. اما خب بعد از حمله به اون خونه‌ای که 8 نفر داخلش بودن و بعد از اینکه ماریا رو به قتل رسوندن، حالا الان داشت تمام این پرونده ها به هم کانکت میشد. خب سری اثر انگشت از داخل خونه پیدا کرده بودن دیگه. این اثر انگشت ها رو توی دیتابیس FBI وارد میکنن، اما خب هیچ تطابقی باهاش پیدا نمیکنن. و ما این رو فراموش نکنیم که اون زمان دیتابیس پلیس اصلا خوب کار نمیکرد، باگ زیاد داشت و یا اینکه خیلی وقتا خیلی اطلاعات پاک میشد یا اصلا از خیلی از مجرمین اثر انگشتی نمیگرفتن، اطلاعاتی نمیگرفتن، ثبت نمیکردن. پلیس تنها امیدش این بود که تا قبل از حمله بعدی که obviously این 2 نفر میخوان انجام بدن، بتونه این 2 نفر رو شناسایی و دستگیر کنه. تا برسیم به تاریخ 14 جنوری که ظاهرا اون 2 نفر توی نیوجرسی دیده شده بودن. یک زنی تماس گرفته بود و گفته بودش که یک مردی با چاقو به همراه یک پسر جوونی که دنبال این مرد اومده بود به من حمله کردن، وارد خونم شدن، من رو بیهوش کردن، اما هیچی ندزدیدن. حتی به پلیس میگه که خیلی بوی عجیبی میدادن.
چیزهایی که این خانم داشت میگفت درست مثل چیزهایی بود که تو حمله‌های قبلی اتفاق افتاده و این خط زمانی که این حمله اتفاق افتاده خیلی کوتاهه. یعنی پلیس حالتیه که هنوز چیزی از قتل ماریا نگذشته و تو همین بازه زمانی خیلی کوتاه شما دوباره به یکی دیگه حمله کردید. اینقدر زود، یعنی کمتر از یک هفته شما دوباره دست به کار شدین. خب پس یعنی ما با خلافکارهای واقعا جسور و کله شق طرف هستیم و خب این کار پلیس رو سخت میکنه. اما یک ذره بیشتر که گزارش این خانم رو پیگیری میکنن میفهمن که همه حرفهای این خانم دروغ بوده. اون زن فقط و فقط بر اساس چیزهایی که توی روزنامه ها خونده بود از گزارش بقیه چنین گزارشی داده بود و یک داستان ساختگی سر هم کرده بود تا به دلایل شخصی از پلیس سوء استفاده کنه. من میگم حالا دلایل شخصی خودش مشخص نیستش که واقعا چرا این خانم این کارو کرد. حالا یا مخش تاب داشت یا می‌خواست مثلا نمیدونم خسارتی چیزی بگیره تو دهنا بیفته، نمیدونیم. اما اون چیزی که میدونیم اینه که با این دروغ کل تیم تحقیق چند روز عقب افتادن. اما یک نکته این وسط برای پلیس وجود داشت که هنوز بهش امید داشتن و اونم همون پیرنی بود که مرد بعد از جنایتش درآورده بود و انداخته بود یک گوشه. آزمایشگاه بالاخره تونسته بود نوشته محو روی اون پیرن رو بخونه. اسمی که روش نوشته شده بود یک فامیلی بود به اسم کالینجر. به سرعت این کالینجر رو توی دیتابیس وارد میکنن، اما توی اون شهر هیچ اسم مرتبطی، هیچ شخصی با این اسم و فامیلی سابقه کیفری نداشت. برای همین کاراگاه رابرت تصمیم میگیره که با روش کلاسیک خودش بره جلو و نه با دیتابیس و تحلیل. پیرن رو برمی‌داره میره فیلادلفیا. بعد از تحقیق میفهمه که اونجا این مدل پیرن فقط به یک فروشگاه خاص متعلقه. با خودش فکر کرد شاید یکی از این فروشنده ها بتونه یک مرد مرموزی که مثلا بدبو هم بوده و مشتریشون بوده رو به خاطر بیاره. ولی خب هیچ کدوم از فروشنده ها چیزی یادشون نیومد. خیلی ناامید کننده بود برای رابرت، اما یک چیز واضح بود. وقتی این پیرن از این منطقه خریداری شده، پس به احتمال زیاد اون مرد هم داره توی همون منطقه زندگی میکنه. میگه اوکی بذار من بشینم و از این دفترچه تلفن‌ها هست همه اسما و نمیدونم شماره ها و اینو داخلش هست. و زمان قدیم همچین چیزی بود. میشینم و این فامیلی که ما پیدا کردیم رو توی این دفترچه تلفن شروع میکنم گشتن تمام کسایی که با این فامیلیان توی این منطقه رو آمارشون رو در بیارم. یه ذره چند ساعت برای این کار وقت میذاره، ولی خب خیلی کار وقتگیر و خسته کننده ایه. به علاوه اینکه معلوم نیست بتونه ازش نتیجه بگیره. وسط کار میگه بذار زنگ به اداره پلیس بزنم و این بار ازشون بخوام توی دیتابیس و سیستم با روش‌های مختلف این فامیلی رو سرچ کنن، تایپ کنن، به امید اینکه شاید مثلا یک مدل دیگه‌ای اسم این آدم نوشته شده یا شاید یک غلط املایی توی فامیلیش وجود داشته و اتفاقاً به نتیجه هم میرسه. وقتی که مدل دیگه‌ای این فامیلی رو مینویسن میبینن بله توی سیستم یک نفر با این مشخصات هست، ولی اون چیزی که آزمایشگاه فهمیده بود، در واقع اون چیزی که روی لباس از سمت خشکشویی نوشته شده بود، یک غلط املایی ساده داشت، یک حرف ال داخلش کم بود. برای همین توی دیتابیس پلیس نتونسته بود پیداش کنه. حالا که بالاخره اسم درست و کامل رو داشتن، یکی یکی میرن سراغ خشکشویی‌ها و خدمات پیرنشویی که مثلا انجام دادن تا اینکه بالاخره یک نفر توی این خشکشویی‌ها پیدا میشه که این آدم رو شناسایی میکنه. صاحب اون خشکشویی میگه که این بوی بد، بوی این ماده خاصی که شما میگید این آدم داره، یه بوییه که متعلق به جوزف کالینجره و کفاشی داره، از این ماده هم توی مغازه کفشش استفاده میکنه و الان دیگه همه چیز داره سر جاشون قرار میگیره. اما بریم ببینیم این جوزف کی هست. جوزف اهل فیلادلفیا بود، هم خونش اونجا بود هم مغازه تعمیر کفشش. جوزف متأهل بود، یه زن داشت، 5 تا بچه. پلیس قبلا هم اسم این آدم رو شنیده بود، اونم نه به خاطر این دزدی ها، بلکه به خاطر یک مرگ مشکوکی که توی خانواده‌اش اتفاق افتاده بود. یکی از پسرای جوزف توی سال 74 به طرز عجیبی مرده بود و پلیس از همون موقع داشت یواشکی این مرد رو زیر نظر میگرفت، چون به مرگ مشکوک پسرش حس خوبی نداشتن، ولی خب مدرکی هم نداشتن. حس می‌کردن ما بالاخره یه روزی مچ این آدمو میگیریم. رابرت میره سراغ مأمورهایی که قبلا داشتن روی پرونده جو سر همین مرگ مشکوک پسرش کار می‌کردن و ازشون جزئیات کاملتری رو میگیره. جوزف در اصل 7 تا بچه داشت از 2 تا زن مختلف. 2 تای اولی بزرگ شده بودن و مستقل زندگی می‌کردن، ولی 5 تای بعدی حاصل ازدواج دومش بودن و هنوز داشتن با خودش و زنش توی یه خونه زندگی می‌کردن.
بین این بچه‌ها جویی همون پسرش بود که مرگ مشکوکی داشت و ماجرای مرگش خیلی عجیب و پیچیده بود و یکی از دلایلی که اصلا پلیس به مرگ بچه این آدم مشکوک شد واسه این بودش که انگار همه چیز رو سریع توی یک مهی تلاش کرد پنهان کنه. مگه میشه آدم بچه‌ش رو از دست بده و بعد انقدر راحت ازش عبور کنه، نخواد اصلا ازش حرف بزنه، شاد باشه انگار نه انگار که اتفاقی افتاده، مگر شما با سند PPE باشه. حالا بذارید ماجرا رو از عقب‌تر براتون تعریف کنم. ماجرا از یک شکایت ساده شروع شد. سال 72 جویی 12 سالش بود و دست برادر 9 ساله و خواهر 13 سالش رو میگیره و میرن اداره پلیس. یک پسر 19 ساله دیگه هم همراهشون بود که احتمالاً دوست پسر خواهرشون بوده. جویی 12 ساله با جسارت به پلیس میگه که پدر ما به ما آزار میرسونه و ما از ترس جونمون جرئت نداریم برگردیم خونه. پدر ما رو کتک میزنه، ما رو اذیت میکنه و ما به کمک نیاز داریم. یک لیستی از کارهایی که جوزف برای تحقیر و شکنجهشون انجام داده بود به پلیس میدن، از جمله تهدید با اسلحه، زدن با چکش روی زانوشون و سوزوندن بدنشون. خب این شهادت هایی که این بچه‌ها داشتن میدادن واقعا شهادت های دارکی بودن. برای همین بلافاصله این بچه‌ها رو میبرن برای معاینه پزشکی. بعد از معاینه پزشکی هم پزشک تایید میکنه که بله کلی سوختگی و جای کبودی رو بدن این بچه‌ها هست. پلیس میره سراغ خانواده. جوزف و همسرش منکر همه چیز شدن و ادعا کردن که نه، بچه‌ها خونه فرار کردن و احتمال زیاد بیرون از خونه آسیب دیدن. اما خب پلیس خریدار این حرفا نبود و جوزف به 3 فقره کودک آزاری متهم شد. خب الان باید براش دادگاه تشکیل میدادن و روانشناسا وقتی که تستش میکنن، بررسیش میکنن، گفتن که IQ جوزف 84 که خب نسبتاً IQ پایینیه. یه چیز دیگه هم که روانشناسا واسه اون دادگاه در رابطه با جوزف میگن اینه که جوزف از 15 سالگی با مشکلات روانی دست و پنجه نرم میکرده و نسبت به زنها دید منفی، بیمارگونه یا پارانوید داشته. مثلا اینکه جوزف یه بار توی جریان طلاق اولش دچار اختلال عصبی تشخیص داده شده بود و یه بار دیگه به یک حالت فراموشی مطلق در اومده بود. به خودش اومده بود دیده که روی پله‌های یک ساختمونی نشسته. تمام مدت از سردردهایی که داشته و اضطراب جنسی شکایت میکرده. پزشکای دادگاه، همون دادگاه برای کودک آزاری، تشخیص دادن که دچار اسکیزوفرنی پارانویده و توصیه کردن که باید بستری بشه و بعد از ترخیصش خودش و خانواده‌اش هم تحت نظارت باشن. اما این اتفاق نیفتاد. پزشکای دیگه‌ای که بعداً با جوزف در تماس بودن تشخیص پزشکای دادگاه رو خیلی جدی نگرفتن. گفتن که مشکل داره ولی سالمه برای محاکمه. البته درسته حال بچه‌هاش از نظر روانی اصلاً خوب نیست و وضعیت خوبی ندارن ولی هیچ ارتباطی بین حال بد بچه‌ها و بیماری‌هایی که جوزف داره ما پیدا نمی‌کنیم. نمیدونم مثلا حال بد بچه‌ها احتمالاً از مثلا خون بغلی می اومده. میگن که جوزف فقط یک آدم خودخواه و نابالغه و باید اینا همه با هم برن مشاور خانوادگی. خب پس کلا موضوع درمان که برای جوزف رفت کنار. میره برای محاکمه، محکوم میشه و چون 7 ماه توی بازداشتگاه بود میگن خب این آلردی 7 ماه بوده دیگه، محکومیتشو گذرونده، آزاد میشه. بلافاصله بعد از آزاد شدن جوزف توی فوریه 1973 همون 3 بچه‌ای که رفته بودن اداره پلیس و به پلیس گفتن که پدر ما داره ما رو کتک میزنه، داره ما رو آزار جسمی میده و شکایت کرده بودن، میرن و میگن که ما شهادت دروغ دادیم. میگن که هیچ کدوم از حرفایی که ما راجع به پدرمون زدیم درست نبوده. خب من این رو باید در پرانتز بهتون بگم، بچه‌ها چه زمانی رفتن این حرف رو به پلیس زدن؟ موقعی که جوزف تازه از زندان آزاد شده. همون موقع رفتن شهادتشون رو پس گرفتن. خب پس میشه حد زد کی مجبورشون کرده که برید و دروغ بگید. حالا اصلا چرا جوزف رو بعد از 7 ماه آزاد کردن؟ به خاطر اینکه قاضی میگفت جوزف پدره، مرده، باید خرج خانواده رو بده و آزادش کن، رهاش کنید، مثل چوز که رها میکنه اینم رها کنید تو جامعه بره. از اون طرف هم بچه‌هاش رفتن گفتن ما شهادت دروغ دادیم، یعنی اتهاماتی که به جوزف وارد شده پس گرفته شده و خب قاضی دیگه رسما پرونده رو پاک میکنه. اما افسرهای پلیسی که با بچه‌های جوزف صحبت کرده بودن خریدار این حرف نبودن و از این عقب نشینی یهویی بچه‌ها خیلی تعجب میکنن، مشکوک بودن. پلیس شک کرده بود بچه‌ها از ترس اینکه الان پدر ما دوباره از بازداشتگاه یا زندان برگشته و میخواد دوباره به ما آسیب بزنه، بهتره که عقب بکشیم. میرن دوباره با بچه‌ها صحبت میکنن، اما خب نمیشد نظر بچه‌ها رو تغییر بدن. بچه‌ها بسیار مصر وایساده بودن و میگفتن ما دروغ گفتیم، به خاطر
خاطر سختگیری هایی که پدرمون انجام میداد اومدیم و این دروغا رو گفتیم، این حرفا رو زدیم. پدر ما آدم آزارگری نیست و یه ذره سختگیره. خب اصلا چی شد که ما داریم اینا رو تعریف میکنیم که به جویی برسیم دیگه؟ جویی که جلوتر میمیره و جویی کسی بود که بقیه خواهر و برادرش رو شیر کرده بود که بابا بیایید بریم از این آدم شکایت کنیم. با اینکه 12 سالش بود ولی بسیار پسر جسور و عاقلی بود. از اونجایی که اصل حرف ها رو جویی زده بود و اتهام های اصلی رو جویی وارد کرده بود به پدرش و الان جویی داره میگه که اوکی باشه من اشتباه کردم، دروغ گفتم، شهادت دروغ دادم، به خاطر اتهام دروغ میفرستنش به یک مرکز اصلاح و تربیت. مددکارای اجتماعی وقتی که جویی رو بررسی میکنن میگن که وضعیتش به شدت آشفته است و اصلا جواب ارزیابی ها جوابای خوبی نبود. این بچه اصلا وضعیت مناسبی نداشت. یه چیز دیگه هم میگن که یک گرایش هایی داره به همجنس خودش و خب نیاز به روان درمانی جدی داره و به خاطر این گرایشش تحت نظر یک روانپزشک قرار گرفت. البته منظور ما این نیست که گرایش داشتن به همجنس اختلال روانی، اصلا. هر کی این حرفو زد با دمپای ابریخیس بکوبید تو دهنش، به خاطر اینکه از 200 سال پیش انگار داره صحبت میکنه. اما خب اون زمان بود. با این حال آخر هفته ها مرخصی میگرفت. یه بار که از این مرکز خارج شده بود و دوباره اومده بود، خب وقتی خارج میشد کجا میرفت؟ مثلا میرفت خونه دیگه. با چه وضعیتی برمیگرده به این مرکز؟ با یک عصا و پای شکسته. خب همه خیلی تعجب میکنن، میگن چه اتفاقی برات افتاده؟ تو که تا دیروز پیروز پات خوب بود، چرا الان پات شکسته؟ چی شده؟ و میگه که من از قطار افتادم و پام شکسته. حالا واقعا مشخص نیست که آیا بر اثر یک حادثه پای این بچه شکسته، چون حالا بالاخره یک بچه 12-13 ساله بازیگوش شیطون هست، و یا جوزف کتکش زده. جوزفی که با چکش میکوبید تو زانوی بچه‌اش به عنوان تنبیه چرا الان نباید پای بچه‌شو بشکونه، از چیز عجیبی نیست، دور از عقل نیست واسه شخصیت این آدم. 2 ماه بزنیم جلو و جوزف روی جویی و یکی دیگه از پسراش بیمه عمر میگیره. برای جویی در صورت مرگ قرار بود 45,000 دلار بهش پرداخت کنن و آخر همون ماهی که اقدام کرده بود برای بیمه عمر بچهش، جوزف میره و به پلیس اطلاع میده که بچهش جویی ناپدید شده. پلیس جستجو رو برای پیدا کردن جویی آغاز میکنه ولی هیچ ردی از جویی پیدا نمیکنن. این رو هم بگم توی خط زمانی که پلیس داره دنبال بچه مفقودی جوزف میگرده، دنبال جویی میگرده، خود جوزف خیلی بیخیال بود. اصلا انگار نه انگار که بابا یکی از بچه‌های من مفقود شده. تا اینکه توی ماه آگوست یک گروهی داشت یک ساختمون متروکه‌ای رو خراب میکرد که حالا مثلا یک چیز دیگه ای اونجا بسازن و جسد جویی رو پیدا میکنن. کجای اون ساختمون متروکه جسد رو پیدا میکنن؟ یک زیرزمینی داشت و واقعا اون ساختمون یه حالت نیمه ساخته شده بود، یه همچین حالتی بود. یک عالمه آجر و سنگ ریزه ریخته شده بود رو بدن جویی، حالتی که انگار یک نفر تلاش کرده بود بدن جویی رو پنهان کنه. جسد رو میبرن برای بررسی و پاتولوژیست نتونست علت دقیق مرگ رو تعیین کنه، ولی خب یک احتمال قوی داد که خیلی وحشتناکه و میگه که به احتمال زیاد جویی زنده دفن شده. یه چیز خیلی مهم اما باید این وسط بهتون بگم، همون ماه یک پسر دیگه توی یک ساختمون متروکه‌ای پیدا میشه که این پسر هم سرنوشت مشابهی مثل جویی داشت. بلافاصله، یعنی واقعا بلافاصله، بعد از اینکه جوزف میفهمه پلیس جسد جویی رو پیدا کرده، چی کار میکنه؟ حدس بزنید. بله، میره برای بیمه عمر و اقدام میکنه که بیمه عمر پسرش رو بگیره. ولی خب شرکت بیمه درخواستش رو رد میکنه. میگن که این خیلی مشکوکه، تو هنوز 1 ماه نشده پسرت رو بیمه کردی و بعد پسرت اینجوری مشکوک مرده. جوزف هم اعتراض میکنه، میگه که نه، من دلیلی که روی 2 تا از پسرام بیمه عمر گرفتم به خاطر این بود که این 2 تا پسرام جزو بچه‌های بسیار خطرناک هم هستن، خیلی شیطونن، خیلی کارهای پرخطر و پر ریسک میکنن و من احتمال میدادم که شاید بمیرن و الانم یکیشون مرده، بیمه عمرش رو رد کنید بیاد. ولی خب شرکت بیمه چوز هم کف دست جوزف نمیذاره، به خاطر اینکه خیلی بهش شک داشتن، چون جوزف کلا تو این موضوع بیمه سابقه بسیار قهوه‌ای داشت. حالا میخوام بهتون بگم چرا. آقای جوزف خان 10 سال قبل رفته بودش و روی یک ساختمونی بیمه آتش سوزی گرفته بود و اون ساختمون آتش میگیره. میدونیم مثلا خیلی یه چیز عادیه دیگه، مثلا همه ما سالی 2-3 بار خونه هامون آتش میگیره. خب 15,000 دلار خسارت گرفت از بیمه. 1
هفته بعد دوباره اون ساختمون آتیش گرفت. دوباره خسارت گرفت از بیمه. شرکت بیمه چی بود؟ هنوزم کار میکنه، به ما معرفیش کن. چون بیمه ها فقط پول میگیرن، پول نمیدن. این بیمه خوبی بوده، بعد وقتی پول میداده. 2 سال بعد آتیش سوم توی اون ساختمون اتفاق میفته. بازم بیمه بهش پول میده و بعد آتیش 4م. اما دیگه سر آتیش 4م بیمه میگه دیگه نه، دیگه ما باید بیایم کامل تحقیقات کنیم چرا انقدر این ساختمون داره آتیش میگیره. و بعد از تحقیقات اتهام آتش افروزی براش مطرح میکنن. اما متاسفانه چون اونقدر مدارکشون کافی نبود نمیتونن محاکمش کنن. یعنی میره تا دادگاه ها ولی تبرئه میشه. اما اسمش رو توی لیست افراد مشکوک میذارن کلا برای هر نوع بیمه ای. و حالا حساب کنید این آدم که انقدر هیستوری بدی داره توی بیمه، خب معلومه که واسه بیمه عمر پسرت چوس هم کف دستت نمیذارن. بخاطر اینکه خیلی تابلو داری عمل میکنی. حالا اینجا رو داشته باشید هنوز 2 ماه نشده که جویی یکی از بچه‌هاش مرده و یک پسر دیگه‌اش رو پلیس در چه حالی تو خیابون‌ها سرگردون پیدا میکنه، در حالی که جمجمه‌اش به شدت آسیب دیده. اصلا گیج بود این بچه. خب میرن سر وقت جوزف و میگن که بچت با یه همچین حالی تو خیابون پیدا شده و جوزف هم طبق معمول دیگه خودشو میزنه به کوچه علی چپ. میگه حتما یه تصادفی واسش اتفاق افتاده. کارگاه‌ها که آلردی به خاطر پس گرفتن شهادت بچه‌هاش به جوزف مشکوک بودن، بعد از مرگ پسرش دیگه به شدت بهش مشکوک شدن. اما هر بار سعی می‌کردن دنبال مدرک برن، جوزف ازشون شکایت می‌کرد و میفرستادشون دادگاه، شکایت رو می‌برد دادگاه هم به نفع جوزف رأی میداد. چون جوزف همش میگفت پلیس مزاحممه. و خب ما باز برسیم به خط زمانی که رابرت دنبال جزئیاتی از جوزفه. وقتی رابرت رسید پیش پلیس اون منطقه، کلی اطلاعات و حتی یک عالمه عکس از جوزف داشتن. رابرت عکس‌ها رو برداشت و با بقیه ادارات پلیس مرتبط تماس گرفت. عکس رو به قربانی‌ها نشون دادن و همه تایید کردن که بله این همون مردیه که به ما حمله کرده. حتی شباهتش به چهره نگاری که انجام داده بودن هم زیاد بود. اون پسر همراهش هم میتونست هر کدوم از پسرای جوان‌ترش باشه، چون 2 تا پسر داشت که تو همون رده سنی بودن، هر دو لاغر بودن و موهای بلند و بلاند داشتن. پلیس الان مدارک کافی رو جمع کرده برای دستگیری جوزف و آماده عملیات شدن. حکم دستگیریش میدونید چه روزی میاد؟ 17 جنوری، یعنی همون روزی که دقیقاً اگر ماریا زنده بود 22 ساله میشد. خب استپ بعدی دستگیری جوزفه. جمعه است، ساعت 9:45 شب. پلیس ها به یک خونه هجوم میبرن تا جوزف 39 ساله و پسر 12 سالش رو دستگیر کنن. ولی خب جوزف که متوجه شده بود پلیس ها دارن میان تا بگیرنش، از یک سوراخی که یک نمیدونم مثلا دیواری جایی سوراخ درست کرده بود واسه خودش راه در رو گذاشته بود فرار میکنه. خودشو میرسونه به خونه مادرش و با وکیلش تماس میگیره. به وکیلش میگه اینجوری شده. وکیلش بهش نخ میده که ببین اصلا با پلیس ها صحبت نکن، بگو من بدون حضور وکیلم هیچ حرفی نمیزنم و ادعای بیگناهی کن. خب تو همین فاصله چند دقیقه پلیس میفهمه که این آدم فرار کرده و رفته خونه مادرش. میرسن دستگیرش میکنن، اما میگه که من بدون حضور وکیلم حرف نمیزنم و ادعای بیگناهی میکنه. جوزف و پسرش فعلا متهم بودن به گروگانگیری 4 تا زن، زخمی کردن یکی از زنها و دزدیدن 20,000 دلار پول نقد و جواهرات. یعنی فعلا الان کاری با قتل ماریا ندارن، فعلا واسه اینا دستگیرشون کردن. اینقدر دستگیری جوزف برای همه مهم بود که نه تنها پلیس‌های محلی بلکه کارآگاه رابرت که روی این پرونده داشت کار می‌کرد و مأمورهای چند تا استیت دیگه، اونا هم همه برای بازجویی میان به اداره پلیس. ببینید در واقع همه میدونستن که جوزف کسیه که ماریا رو هم به قتل رسونده، اما اگر میخواستن بابت پرونده قتل جوزف رو دستگیر کنن خب بیشتر طول میکشید. برای همین میگن خب جمع‌آوری اطلاعات به جرم این که مثلا به این زنها حمله کرد و دزدی کرد و اینا راحت‌تره و سریع‌تره. بذارید ما به این اتهامات این آدم رو دستگیر بکنیم، بعد که دستگیر شد حالا پرونده قتل ماریا رو میاریم وسط. و همین اتفاق هم میفته. چیزی نمیگذره که جوزف بعد از دستگیریش به قتل ماریا هم متهم میشه. ولی باز باید اول بابت جرایم قبلیش محاکمه میشد. وثیقه‌ای که براش تعیین کرده بودن مبلغ زیادی داشت و خب نمیتونست این وثیقه رو بده، پس فرستادنش به زندان. خودش و پسرش که اسمش مایکل بود و توی تمام جنایت‌ها با پدرش همراهی میکرد، مظنون‌های اصلی یک دوره 7 هفته‌ای از سرقت، تجاوز و خشونت
توی 3 تا استیت مختلف بودن. پسرش هم میفرستن به مرکز نگهداری نوجوانان تا اینکه روند قانونی براش طی شه. اثر انگشت هر دوشون با اثرهایی که توی کرایم سین ها پیدا شده بود مطابقت داشت. پلیس ها حتی مشکوک بودن به اینکه شاید یکی دیگه از پسراش هم توی این حمله ها همراه خودش بوده باشه، اما خب نتونستن مدرکی برای این موضوع پیدا کنن. همسر جوزف الیزابت با خبرنگارها صحبت میکنه و بهشون میگه که من دیگه تحمل این همه بدبختی رو ندارم. میگه سال پیش پسرم مرد، بلافاصله بعدش خواهرم فوت کرد، الان مادرم قراره بره برای جراحی و حالا پلیس ها همسر من رو گرفتن. یک اشتباه وحشتناک اشتباه میکنن. همسر من هیچ کدوم از اون اتهامایی که بهش وارد کردن رو انجام نداده. من دیگه طاقت این همه بدبختی رو ندارم. پلیسا شروع میکنن به گشتن توی خونه جوزف و حتی خونه مادر جوزف. تعدادی از اموال سرقت شده رو که توی چند تا از خونه ها رفته بود، اینا رو دزدیده بود، توی خونش پیدا کردن و به عنوان مدرک ضبط کردن. از اون طرف روزنامه‌نگارها داشتن با همسایه‌ها و مغازه‌دارهایی که جوزف رو میشناختن مصاحبه میکردن و همه این آدم‌ها به اتفاق گفتن که نه، ما مطمئنیم جوزف قاتل نیست. جوزف فقط یک کفاش گوشه‌گیر و بیازار بود. ولی یک پسر 14 ساله‌ای که جویی رو میشناخت، جویی همون پسر جوزف که خیلی مشکوک مرده، یه ادعای عجیبی میکنه. میگه من آخرین باری که جویی رو دیدم سوار یک ماشین سبز رنگ شده بود و راننده‌اش یک مرد سن بالایی بود که ما توی این منطقه میشناسیمش و همجنسگرا هم هست. من حدس میزنم که اون مرد جویی رو کشته. اما حالا کجای این حرفش عجیب تر میشه. میگه به نظر من کسی که برنامه قتل پسرش رو ریخته خود جوزف بوده. جوزف برنامه ریخته که بیان پسرش رو بکشن، چون اون همیشه آدم بد اخلاق و واقعا ترسناکی بود. حالا دوباره برگردیم به اتاق بازجویی. پلیس همچنان مشغول بازجویی از جوزفه. یک عالمه مدرک بر علیهش دارن، یک عالمه شاهد زنده وجود داره و خب یک عالمه سرنخ فیزیکی. یعنی اصلا شک نداشتن که مظنونشون شخص درستیه، فقط دنبال این بودن که انگیزه تو چی بود از این کارها و قتل. خب اولش به نظر میرسید که جوزف داشته تمام این کارا رو برای پول میکرده، اما هر چقدر که بیشتر این موضوع رو بررسی میکنن میفهمن که نه، ماجرای جوزف خیلی عجیب‌تر و پیچیده‌تر از این حرفاست. حالا اینجا رو گوش کنید. از انچوشک بازی‌های جوزف میخوام بیشتر براتون بگم. یعنی ببینید دختران، این قاتل واقعا آتیش کونه کافره. وقتی جوزف رو از اتاق بازجویی داشتن میآوردن بیرون که ببرنش توی یک اتاق دیگه‌ای، حالا به هر دلیلی، چشمش میخوره میبینه پسرش توی اتاق نشسته، در باز بود و پسرش میدونید چی میگه؟ میگه اگه بهشون حرفی بزنی میکشمت. خب پلیس و مددکارهای اجتماعی بیشتر تلاش میکنن تا بتونن این پسر رو قانع کنن، مایکل رو قانع کنن تا درباره تمام چیزهایی که از پدرش و حمله ها میدونه بگه. مایکل اصلا حرف نمیزنه. خب معلومه ترسیده بود. بهش میگن ببین تو کلی غیبت مشکوک داری توی مدرسه و دقیقاً همون روزهایی تو مدرسه غیبت کردی که این حمله ها اتفاق افتادن. تاریخ ها با هم یکسانه. ولی خب مایکل باز هم لب باز نمیکنه، اصلا هیچی نمیگفت. مجدد با همسر جوزف صحبت میکنن خبرنگارها و اینا و همسرش به رسانه ها میگه که پلیس دشمنی شخصی، خصومت شخصی با شوهر من داره. نه عزیز دلم، شوهر شما یک باسن قهوه‌ای داره که دونه دونه تپه‌های مختلف رو در ایالت‌های متفاوت فتح کرده. واقعیت اینه که شما نمیخوای ببینی. اتفاقا وکیل جوزف هم همین ادعا رو میکنه. میگه که چون جوزف قبلا از پلیس شکایت کرده بوده و پرونده رو تونسته بوده ببره توی دادگاه، بکشونه دادگاه، نه چجوری بگم، پرونده رو برد داشته توی پرونده. سخت شد یه لحظه. حالا الان پلیس داره تلافی میکنه. حتی وکیلش ادعا میکنه اون پیرنی که پلیس پیدا کرد توی اون صحنه و اصلا از طریق همون پیرن تونستن جوزف رو پیدا کنن، اون کار خود پلیس بوده. پلیس رفته اون پیرن رو انداخته اونجا. میگن خیلی خب باشه، اثر انگشتا رو که دیگه ما نرفتیم دست جوزف رو بگیریم بگیم بیا اینجا اینجوری دست بزن تاچ کن، داستان این اثر انگشتا پس چیه؟ وکیلش اونجا میگه نه، این اثر انگشتا مدارکش ضعیفه. حتی همسرش الیزابت میاد و به پلیس میگه تمام این جواهراتی که شما از خونه ما برداشتید مال من بوده، اینا دزدی نبوده، اینا متعلق به خود منه. چقدر پررویی تو زن. آفرین نوت برداری کنم از این حجم از پررویی. اما با ادامه تحقیقات در طول بهار و تابستون چهره واقعی جوزف آروم آروم داشت روشن میشد. پلیس دید که جوزف یک مردی کاملا بی‌اعتماد به همه چیز و همه کس، پارانوید، با رفتاری عجیب و سلطه‌گر، نمیذاشت زنش یا بچه‌هاش هیچ دوست و آشنا و رفیقی داشته باشن.
با همسایه‌ها بسیار ارتباط بدی داشت. هیچ کس جز خودش حق نداشت با بچه‌ها توی خونه درباره مسائل جنسی حرف بزنه. و وقتی که جوزف برای این پرونده رفت زندان، الیزابت همسرش به یک مددکار اجتماعی گفت که من بعد از مدت‌ها دارم برای اولین بار احساس آزادی می‌کنم. میگه امیدوارم همسرم هیچ وقت به خونه برنگرده. و من جا داره یه چیزی بگم. من فکر می‌کنم دلیل اینکه الیزابت تا قبل از زندان رفتن جوزف اینقدر داشت ازش دفاع می‌کرد، مثلا میگفت نه من میدونم پلیس بر علیه شوهرمه، این طلاهای من، شوهر من کاری نکرده و بلا بلا بلا، به خاطر ترسی بود که از جوزف داشت. چون خب جوزف چندین و چند بار دیگه هم پاش تا دم مثلا زندان رفتن رفته بود، یا حتی چند هفته یا چند ماهی هم توی زندان بود باز اومده بود بیرون. خب الیزابت احتمالاً به خودش این فکر رو کرده نکنه این بار هم بتونه بعد از مدتی آزاد شه مثل دفعات قبلی و خب اگه من بر علیهش صحبت کنم یک بلایی سرم بیاره. از اون طرف جوزف داره برای دفاع از خودش آماده میشه. چیکار میکنه؟ شروع میکنه به حرف زدن راجع به یک مأموریت الهی. میگه خدا به من مأموریت داده تا به آدم‌هایی کمک کنم که مغزشون به خاطر کفشای بد فرم آسیب دیده. نفهمیدم چی داره میگه، ولی دیگه داره میگه دیگه، اما به شما بگم. میگه که به مدت 1000 سال شیطان داره من رو تعقیب میکنه و خب همیشه هم در لباسهای مختلف ظاهر میشه. ای بدبخت این شیطون، باز انداختی گردن شیطون. آره باز ما به یه قاتلی رسیدیم که کاراشو داره میندازه گردن شیطون. برای بار 1000م این کارهایی که بعضی از قاتل‌ها میکنن برای شیطون قفله، اصلا تو جهنم نیست این لولا. یعنی شیطون با یه نوتبوک نشسته داره همینجوری نوت برمی‌داره که این کارا رو هم میشد با آدم‌ها کرد. برسیم به ماه آگوست. یک دکتری به مدت 2 ساعت مصاحبه میکنه با جوزف. میخواست ببینه که آیا این آدم از نظر روانی صلاحیت محاکمه شدن رو داره یا نه. و خب نتیجه چی بود؟ میگه که این آدم اختلال شخصیت ضد اجتماعی داره، ولی دچار بیماری روانی واقعی نیست که ما بگیم انقدر این آدم درگیر بیماری روانیه که نمیتونه تو دادگاه حضور پیدا کنه. دکتره میگه که جوزف داره خودشو به دیوونگی میزنه، فراموشی مصنوعی نشون میده، حرفهای مذهبی مبهم میزنه، ولی در کل بسیار آدم منطقی منسجم صحبت میکنه و دقیقاً میفهمه که ما داریم ازش چی میپرسیم. حتی از نظر بدنی و مغزی هم سالمه و تو تست هایی که ازش گرفته بودن هیچ چیز غیر عادی ندیدن. با یکی از زندانیا که حالت مثلا همسلولیش بود صحبت میکنن و اون زندانیه میگه که جوزف اعتراف کرده پیش من که پرستار رو به خاطر امتناع از رابطه جنسی به قتل رسونده. حتی گفته بود که پولای دزدی رو خرج دفاع حقوقیش میکنه و قراره که خودش رو دیوونه جا بزنه توی دادگاه‌ها. درسته که حالا اکثر مواقع زندانی‌ها به خاطر اینکه یک حکم کمتری بگیرن، یک تخفیفی بگیرن و علیه یه نفر دیگه زیاد حرف میزنن و خیلی وقتا این حرف‌ها با آب و تاب و شاخ و برگ دادن و حتی دروغه. اما این حرف‌های همسلولیش خیلی هم چیز عجیبی نیست، چون ما جلوتر واقعا دیوونه بازی جوزف رو در دادگاه می‌خوایم ببینیم. خب جنبندی تمام اینا چیه؟ دکتر به این نتیجه میرسه که جوزف کاملا میفهمه کار درست و غلط چیه و توانایی محاکمه شدن رو داره. برسیم به بهار 1975 که دادگاه اول جوزف شروع میشه و تموم میشه، یعنی با هم به همین سرعت، چون یکی از مامورهای داخل دادگاه ناخواسته از دهنش پریده بود و جلوی هیئت منصفه گفته بود که جوزف مظنون به قتل هم هست و خب چون قرار نبود اون دادگاهاش برای قتل باشه و اصلا اشاره‌ای به قتل ها نشه، مجبور میشن که دادگاه رو باطل کنن. دوباره چند وقت میگذره، محاکمه دوم اتفاق میفته توی 8 سپتامبر همون سال. جوزف متهم به 4 فقره سرقت، 4 مورد حبس غیرقانونی، 1 فقره ورود غیرقانونی یا مثلا هم ورود غیر مجاز و چند تا اتهام دیگه. حالا جوزف داره چیکار میکنه؟ جوزف وسط دادگاه فقط انجیل دستشه، کتاب زندگی مسیح داره میخونه و یه حالتی که انگار اصلا تو باغ نیست، انگار چجوری بگم به هیچ چی توجه نداره، توی یک عالم دیگه ایه، به جز وقتی که وکیلش یه چیزی ازش میپرسه، مثلا انگار ارتباط گرفته با یه سری جاهای دیگه، بعد وکیلش که یه چیزی میپرسه یهو اون کانکشنش قطع میشه، مثلا میگه چی گفتی، جواب وکیلشو میده، دوباره میره تو ملکوت و برهوت و اینجور جاها، هپروت، در واقع میره تو هپروت، یهو مرد خدا شد. قربانی ها دونه دونه میان دادگاه، همشون شهادت میدن که جوزف همونی بوده که بهمون حمله کرده، همونی بوده که بهمون تعرض و یا تجاوز کرده و وکلای دفاعش تمام مدت داشتن تلاش میکردن
که ثابت کنن جوزف موقعی که داشته این جنایت ها رو انجام میداده از نظر روانی سالم نبوده. چون خب واقعا نمیتونن به شاهدا بگن نه شما اشتباه میکنید که چی میمونه، این دیوونه بوده. یکی از حرکت های مهمی که تیم دفاعش انجام میده این بودش که خود جوزف رو میبرن روی جایگاه، میره صحبت میکنه و تو شهادت‌هاش میگه که من خیلی از زمانا رو یادم نمیاد و خیلی کلا حرفای عجیب غریب میزنه. مثلا میگه که خدا با لمس بازوی من با من حرف میزد، مثلا میزد به بازوی من میگه پست ببین و مثلا باش حرف میزد. خدا به من مأموریت داده که پاشنه خاصی برای کفش‌ها طراحی کنم تا روح آدم‌ها برای ظهور خدا در سال 1978 تنظیم بشه. میگه که پاشنه پا روی ذهن انسان اثر میذاره و اگر فشار بیاد به پاشنه پا یک مسیرهایی به ذهن بسته میشن و باعث خستگی آدم میشن. بعدش میگه من پسر خدام و 961 سال به عنوان پروانه زندگی کردم. بعد دادستان ازش میپرسه که اوکی حالا چه نوع پروانه‌ای بودی؟ و جوزف که احتمالاً شاک شده بود و واقعا منتظر این نبود که دادستان ازش بپرسه اوکی چه پروانه‌ای بودی، میگه که نوع خاصی نبود، یک پروانه معمولی بودم. یعنی من انقدر اینجا خندیدم دادستان رو بگو وسط دادگاه ایستگاه جوزف رو گرفته داره ازش بپرسه پروانه بودی پس حالا چه نوع پروانه‌ای بودی؟ یعنی من نمیدونم چجوری دادگاه از خنده نرفته واقعا رو هوا. با وجود اینکه حرفاش بسیار عجیب به نظر می اومد اما مدل صحبت کردنش بسیار منظم و واضح بود. برای همینم قضاوت دادگاه این بودش که این آدم بیشتر داره تظاهر میکنه، واقعا دچار توهم نشده. وکیلش میاد از تاثیر گازهای سمی موادی که برای ساخت و تعمیر کفش استفاده میشه صحبت میکنه، اما خب هیچ کارشناس یا متخصص و شاهدی برای تایید این حرفها نمیاره. و اینکه چطوریه که این همه کفاش توی شهر هستن فقط مخ این آدم با مواد گوزیده، چرا مثلا بقیه همچین ساید افکتایی نگرفتن بقیه کفاشا؟ با چه گازی تو چه کفشی رو تعمیر میکنی مرد که اینجوری مغزت به هم ریخته؟ یکی دیگه از تناقض هایی که وجود داشت در پرونده جوزف و دادستانی اتفاقا توی دادگاه ارائه میده این بودش که میگه جوزف برای بیماری که دخترش مثلا چند وقت پیش درگیرش بوده یک عالمه با متخصص ها نامه‌نگاری کرده و خب این نامه ها رو میارن نشون میدن، این نامه ها بسیار مرتب، بسیار خاناب، خیلی اوکی. و دادستانی میگه یک نفری که واقعا روان پریش باشه چنین نظم ذهنی نداره، نمیتونه اپاینتمنت اینجوری راحت برای دخترش اوکی کنه، نمیتونه با متخصصین راجع به بیماری دخترش انقدر شیک و درست صحبت کنه. اما خب جوزف همچنان چسبیده بود به اون داستانش که نه من اصلا یادم نمیاد تو خونه قربانی ها بودم، میگه من شاید تو خواب راه میرفتم، حتی یه جا میگه شاید یکی اثر انگشت منو برداشته با نوار چسب و به اونجا منتقل کرده. روز آخر دادگاه هم کلا اصلا با اعتراض جوزف شروع شد، هی گفت که آی حالم بده، من خیلی حالم بده، دیشب کلی بالا آوردم، نمیتونم حضور پیدا کنم، ولی قاضی گفت بیا بابا بیا مسخره بازی در نه، انچوشک بازی در نه، بشین ما دادگاهتو تموم کنیم بره. هیئت منصفه کمتر از 1 ساعت مشورت کردن و رأی نهایی صادر شد. گفتن که این آدم گناهکاره، اصلا شکی توش نیست. هیئت منصفه موقع صدور رأی میگن که ما از ابتدا نتونستیم باور کنیم که جوزف از واقعیت جدا باشه. دلخک بازی‌های جوزف تمومی نداشتن. بعد از اعلام گناهکار بودنش گفت روح یک پسر به اسم چارلی توی سلولشه. حتی تو زندانم مسخره بازی در می آورد، دستشویی رو میبست که مثلا این روح پسر بچه‌ای که اسمش چارلیه نیاد سراغش، ادرارش رو با آب میوه قاطی میکرد که ثابت کنه من مریضم. برای همین وکیلش گفت بابا این آدم اصلا وضعیت روانی خوبی نداره، درخواست داد دوباره ارزیابی روانی براش انجام بدن. اما دکتری که برای بار دوم اومده، یک دکتر دیگه که برای بار دوم اومده و جوزف رو داره بررسی میکنه، اون هم میگه که این آدم داره نقش بازی میکنه. جوزف بیخیال نمیشه، وکیلش رو عوض میکنه، وکیل جدیدش یه دکتر جدید میاره، اون دکتر جدید هم شروع میکنه ارزیابی کردن جوزف و بعد از 14 ساعت مصاحبه گفت که جوزف مشکوک به اسکیزوفرنیه، اما انقدر اسکیزوفرنیش حاد نیست، بخش زیادی از رفتارش حالت بازی و نمایش داره، چون که از گیج کردن آدم‌ها بسیار لذت میبره و خوشش میاد. من این رو هم بهتون بگم چون الان قطعا شاید خیلیاتون تو ذهنتون این سوال اومده که پس پسرش که همدستش بود و مایکل بود چی شد؟ ببینید مایکل توی هیچ کدوم از دادگاه‌های جوزف حضور پیدا نمیکنه، حتی به عنوان شاهد هم توی جایگاه صداش نمیکنن. برده بودنش به یک مرکز بازپروری مخصوص نوجوانان تا موقعی که به سن 21 سالگی برسه. هیچ
شهادتی نمیده، هیچ حرفی نمیزنه، با هیچ کس در رابطه با اتفاقهایی که در کنار پدرش تجربه کرده بود صحبت نمیکنه و بعدها یک خانواده‌ای به سرپرستی قبولش میکنن و مایکل حتی اسمش رو هم تغییر میده، هم اسمش رو، خب اسم فامیلی هم که از اون خانواده جدیدش گرفته بود. و این تنها اطلاعاتیه که ما از مایکل داریم. دیگه بعد از این نمیدونیم چه بلایی سر مایکل اومده. بلا که یعنی خب دیگه زندگی جدیدی رو آغاز کرده، اطلاعات دیگه‌ای ازش در دسترس نیست. چون ببینید مایکل فقط 12 سالش بود وقتی جوزف داشت اینجوری ازش سوء استفاده میکرد و خیلی حق طبیعیشه که مثلا نخواد دیگه توی رسانه ها باشه. گفتم مایکل رو بگم، میخواستم آخر بگم، گفتم یه سری احتمالاً تحمل نداره، همین الان بگم پرونده مایکل بسته شه. چون مایکل مشکل نیست، میدونید پدر مایکل مشکل داره که بچه 12 سالش رو توی چنین جاهایی و توی چنین جرم‌هایی شریک میکنه. حالا برسیم به تاریخ 13 سپتامبر 1976 که الان دادگاه‌های جوزف برای قتل ماریا آغاز شده و خب سری اتهامات دیگه که به واسطه جرم‌هایی که تو اون خونه انجام داده بود براش مطرح شد، مثل گروگانگیری، کتکی که زده بود، سرقت و حالا کارهایی که کلا اون روز تو اون خونه 8 نفره کرده بود. انتخاب هیئت منصفه 9 روز طول میکشه، بعد دادگاه آغاز میشه و جوزف همون ابتدا اعلام میکنه که من بیگناهم. توی این دادگاهش هم مثل دادگاه‌های قبلی مدام درباره سلامت روانش بحث شد، با این تفاوت که این بار تو این دادگاه تعداد کارشناس‌ها بیشتر بودن. از طرف دادستانی اون پیرن و کراوات خونی ارائه شد، همونی که پیدا کرده بودن، و همینطور یک تصویری از جوزف که یه روزی اون لباس‌ها رو تنش کرده بود و عکس گرفته بود. خب دیگه الان جوزف اصلا نمیتونه بگه نه این لباس‌ها متعلق به من نیست. اثر انگشت پسرش مایکل روی قلک شکسته وجود داشت، این رو هم به عنوان مدرک توی دادگاه میارن. دادستان دونه دونه شاهدهایی که توی اون خونه بودن و توسط جوزف گروگان گرفته شده بودن رو میاره به دادگاه، یکی یکی میان تو صف و توی تشخیص هویت میگن که بله جوزف همون آدم بوده. اما این دادگاهش یک تفاوتی با دادگاه قبلیش داشت، اونم این که جوزف تو این دادگاه داشت رفتارهایی رو نشون میداد که تو دادگاه قبلیش نشون نداده بود. دستاشو بالای سرش تکون میداد، پاهاشو به زمین میکوبید، صداهای عجیب و غریب از خودش در می آورد، با این ور اون ورش حرف میزد، یعنی با هوا وقتی که کسی کنارش نیست. یهو وسط دادگاه داد میزد، اینقدر شلوغ کاری کرد که از دادگاه انداختنش بیرون. یعنی رسما بهش گفتن گم شو از دادگاه بیرون، گوه سگ، مردک جلف. و دیگه دلقک بازی هم حدی داره دیگه. یه بار کردی تو دادگاه اولت خندیدیم، 2 بار کردی خندیدیم، 3 بار کردی چی نگفتیم. دیگه وقتی داری هی تکرار میکنی و هیچ کس اهمیت نمیده، بس دیگه شل کن برو. خیلی از کسایی که تو دادگاه حضور داشتن و حتی اعضای هیئت منصفه همشون معتقد بودن که تمام این کارهای جوزف نمایش ساختگیه. چرا؟ چون میگفتن این آدم اگر واقعا روان پریشه تو زندان هم باید این کارا رو میکرد، نه اینکه فقط وقتی میاد دادگاه یهو شروع کنه با در و دیوار صحبت کردن. تو فقط وقتی دیوانه میشی که میای تو دادگاه. چرا تو زندان اینجوری نیستی؟ چرا تو سلولت اینجوری نیستی؟ چرا؟ چون اگر توی سلول زندانش همین کارا رو میکرد بهش دارو میدادن و جوزف دوست نداشت تحت تاثیر دارو باشه. و یا شاید هم این که اینقدر مغز فندقی بود که یادش رفته بود اوکی من این فیلمایی که تو دادگاه دارم بازی میکنم تو زندانم باید بازی کنم. برسیم به تاریخ 13 اکتبر که فقط بعد از 2 ساعت شور هیئت منصفه جوزف رو مجرم شناخت. روز بعد روز تعیین حکم بود و قاضی اون رو به حبس ابد با امکان آزادی مشروط محکوم کرد. خیلی جالبه جوزفی که اینقدر مسخره بازی در آورد به این حکمش حتی اعتراض نزد و هیچ تجدید نظری نخواست. اما خب این آزادی مشروط هم براش هرگز اتفاق نیفتاد، یعنی اصلا واجد شرایط افرادی که آزادی مشروط بهشون بخوره قرار نگرفت، به خاطر اینکه تو زندان دردسر زیاد درست کرد. مثلا اینکه توی سال 77 زندان رو آتش زد، یه بار منتقلش کردن به بیمارستان روانی، 3 هفته اونجا موند و تو همون مدتی که اونجا موند با یه تیکه چیز پلاستیکی تلاش کرد که خودش رو خفه کنه. سال بعد بردنش به یک بیمارستان روانی جنایی توی پنسیلوانیا و اونجا تلاش کرد یکی دیگه از زندانیا رو بکشه. میخواست گلوی اون زندانیا رو ببره و در نهایت هم توی سال 96 در اثر حمله تشنجی که بهش دست داده بود میمیره. اما قبل از اینکه بمیره یک مصاحبه عجیب و طولانی داشت با یک خبرنگاری. حالا نمیدونم به این آدم من بگم خبرنگار یا مستندساز،
چون این آقا کتاب هم نوشته، یعنی یه جورایی خوب نویسنده هم هست. توی اون مصاحبهش به 2 قتل دیگه هم اعتراف کرد. یک، قتل پسرش جویی. ببینید در تمام تایمی که توی زندان بود و یا حتی تو دادگاهاش و اینا اصلا کلا قتل ماریا رو هم قبول نداشت، چه برسه به اینکه بگه آره من پسرم رو کشتم. ولی الان تو صحبت‌هاش داره این رو اعتراف میکنه، میگه من هم پسرم جویی رو کشتم، هم یک پسر بچه دیگه که همسن جویی بود و از همسایه هامون بود. خاطرتون هست عقب‌تر من اشاره کردم که یک پسر دیگه‌ای هم دقیقاً مثل مشخصات جویی همون جوری مرده بود. جوزف میگه که یک چیزی از درون من بیدار شده بود و به هم میگفت که باید این کار رو بکنی و این بچه‌ها رو بکشی و خودم نمیفهمیدم این چیز چیه. بعد از اون مصاحبه این حالا آقای خبرنگار یا تهیه کننده اون مستند یا نویسنده، ما حالا خبرنگار صداش میکنیم، شروع کرد به گشتن توی کودکیش تا بفهمه که جوزف دقیقاً چه دوران و زندگی توی کودکیش داشته. خب اول از همه این که میفهمه جوزف به فرزندی قبول شده بود و اصلا مشخص نیست پدر و مادر واقعیش کیا هستن. از اون طرف میفهمه این مادر و پدر ناتنیش که سرپرستی جوزف رو قبول کرده بودن آدم‌های بسیار سختگیر و بی‌محبتی بودن، در حدی که یه بار مثلا موقع عمل فتق بهش گفته بودن که دکتر آلت تناسلیت رو جوری دستکاری کرده که دیگه هیچ وقت سفت نمیشه و با این حرف باعث شده بودن که عقده کوچیکی اندازه آلت جنسیش رو داشته باشه. البته این فقط یک موضوع منتالی بود، یعنی ببینید جوزف 7 بچه داشت، از 3 از قربانی‌هاش اورال سکس خواسته بود و تجاوز هم، سابقه تجاوز هم داشت دیگه. یعنی به نظر نمیرسید از نظر فیزیکی واقعا این آدم مشکل جنسی داشته باشه و یه حالتی بود که یک ترس، یک مشکل روانی توی وجودش بوده به خاطر مثلا کوچیک بودن اندام جنسیش. والدینش یه کار دارک دیگه هم میکردن، خیلی وقتا که میخواستن تنبیهش کنن به صورت نمادین ختنش میکردن و خب این باعث میشه که توی کودکی طرف نتونه رشد طبیعی جنسیش رو تا بزرگسالی داشته باشه. شاید برای همین هم توی یکی از اون تعرض‌هاش به خونه اون خانوم‌ها چاقو رو گذاشته بود کنار اندام جنسیش و جلوی قربانی‌ها تظاهر می‌کرد که این چاقو مثلا منبول منه. توی اون مصاحبه جوزف میگه که هیچ احساسی نسبت به دیگران نداره که خب این یکی از ویژگی‌های سایکوپت بودنه. ولی بعضی‌ها اون زمان وقتی این مصاحبه رو دیدن و شنیدن اینجوری توصیفش که در واقع اینجوری تفسیر کردن صحبت‌های جوزف رو که انقدر این تو کودکی کتک خورده که کلاً از آدم‌ها فاصله گرفته. اما خب جوزف خیلی رفتار عجیب از خودش نشون میداد، در حدی که آدم نمیتونه بگه فقط چون خیلی کتک خورده داره از آدم‌ها فاصله میگیره. مثلا اینکه با چاقو بقیه پسر بچه‌ها رو خیلی میترسونده که خب این یه نشونه مشخص از اختلال رفتاریه که تو دوران جوونی قبل از جنایت‌های خشنه و دقیقاً جوزف هم تو همون دوران داشت این رفتارها رو نشون میداد. در رابطه با ازدواج اولش اگر بخوام بهتون بگم، ازدواج اولش واقعا افتضاح بود. با یک زنی زندگی کرد که این زن هیچ مسئولیتی در قبال بچه‌هاشون به عهده نمیگرفت و تو همون دوران بود، تو همون ازدواج اولش بود که حالا باز مشخص نیست به چه دلیلی، اما جوزف تونست کشف کنه که وقتی چاقو دستش میگیره به برانگیختگی جنسی میرسه، میتونه به اصطلاح چی میگن یک مثلا نعوذی براش اتفاق بیافته و به ارگازم برسه. چاقو بهش برانگیختگی جنسی میداد. مجدد تو اون مصاحبهش به اون آقا میگه من از 15 سالگی صداهایی میشنیدم از خدا و شیطان و اونها کسایی بودن که بعدها به من دستور دادن باید ساختمون رو آتیش بزنم. هرچند من خریدار این حرف جوزف نیستم، چون سود مالی زیادی از این آتیش سوزی ها آقای جوزف به جیب زده و یه کسی که روان پریشه دنبال 2 تا 4 تا کردن بیمه و این چیزا نیست که مثلا سود مالی رو حساب کنه. به علاوه اینکه تو مصاحبهش هم اصلا جوزف اشاره نمیکنه به این موضوع که البته ساختمون هایی که من آتیش زدم بیمه بودن و من از بیمه 3 بار یا 4 بار تونستم پول بگیرم. یه چیز دیگه که توی اون مصاحبهش خیلی برای من عجیب بود این بودش که خیلی راحت برمیگرده میگه من از کودک‌ها متنفرم، من از کودک‌ها بدم میاد. میگه اصلا که از دلایلی که با کودک‌ها بد رفتاری میکردم همینه که من ازشون بدم میاد. میگه زمستون سال 73-74 یک مأموریتی به من سپرده شد، نابودی بشریت. مأموریت من این بود که برم همه رو با چاقوی قصابی بکشم و این شد که پسرم رو کردم همدست خودم. با اتوبوس میرفتیم به شهرهایی که تا حالا نرفته بودیم، پسرم رو تنهایی میفرستادم بره دزدی. میگه که پسر من مایکل حداقل 20 و چند تا دزدی انجام
انجام داده بدون من. میگه 10 خونه رو ما فقط تو نیوجرسی و شرق پنسیلوانیا دزدی کردیم ازش. و یه چیز عجیب دیگه میگه این پسرم بود که من رو وارد این دردسرها کرد. یعنی میگه پسرم بود که گفت ما بریم دزدی، ما بریم مثلا به آدم‌ها تعرض کنیم، تجاوز کنیم. و خب obviously این واقعا غیر قابل قبوله برای من. یک پسر 12 ساله‌ای که از پدر خشنش به شدت حساب میبره و میترسه پدرش رو وارد یه سری جنایت‌ها کرده. الگوی رفتاری اون پسر 12 ساله کی بوده؟ تو انچوچک بودی دیگه. ولی خب مثل چوسی که در میشه و مثلا آدم‌ها میندازن گردن هم، این هم داشت تقصیرها رو مینداخت گردن مایکل. میگه بعدش من یک دستور ماورایی گرفتم که باید 3 میلیارد نفر رو بکشم. ولی خب بلد نبودم چطوری 3 میلیارد نفر رو بکشم. برای همین به پسرم گفتم که ما باید روی این موضوع کار کنیم و یاد بگیریم. پسرم هم ظاهرا خیلی خوشش اومد، خیلی استقبال کرد، خوشحال بود که این کارو بکنه که باز من در پرانتز بگم بسیار این حرف بعیده، چون پسرش بارها توی صحنه‌های حمله و کرایم سین و اینا فرصت این رو داشت که به یک زنی تجاوز کنه ولی نکرده بود این کارو. پسرش حتی تعرض هم نکرده بود به کسی. تمام کارهای بیمارگونه رو جوزف انجام میداد. قتل رو هم جوزف کرد. و یک حرف عجیب دیگه ای میزنه تو اون مصاحبه. میگه توی جولای سال 1974 یک پسری رو سوای اون ادعایی که داره میکنه، میگه مثلا من به جز پسرم جای یه پسر دیگر رو کشتم و این الان یک دیگه است. میگه یک پسری رو پیدا کردم، بردمش به یک کارخونه متروکه‌ای، اندام جنسیش رو با قیچی بریدم و فرو کردم در مقعدش و بعد هم کشتمش. میگه حتی تا مدت‌ها من اون اندام جنسی این پسر رو که جدا کرده بودم نگه می‌داشتم واسه خودم. پلیس این ادعا رو بعد اون مصاحبه بررسی میکنه، اما خب هیچ جسدی با چنین مشخصاتی پیدا نمی‌کنن. حالا یا جوزف داشته دروغ میگفته و یا اینکه واقعا این کارها رو کرده، اما خب پلیس متاسفانه نتونسته جسد رو پیدا کنه و جسد بر اثر گذر زمان مفقود شده. اما هر جوری نگاه میکنم خیلی دارکه، میدونید، سیک. حتی به دروغ هم یه نفر بخواد این حرفا رو بزنه، چرا باید تو آخه به دروغ همچین چیزی بگی؟ اون آقا ازش میپرسه که خب چطوری پسرت رو به قتل رسوندی؟ و میگه که من و مایکل جویی رو با بهانه گرفتن عکس بردیم به یک ساختمون متروکه‌ای و بعد همونجا کشتیمش. میگه بردمش دم یک آبی، زنجیرش کردم به یک نردبون و انقدر اونجا موند، آب اومد بالا و غرق شد. و همزمان که پسرم داشت غرق میشد من به ارگزم رسیدم. بعدش جسدش رو برداشتیم بردیم انداختیم تو اون خرابه. و جا داره اینجا اشاره کنم مایکل پسر 12 سالش وقتی دید که پدرش داره با یکی از برادرهاش جویی چنین کاری میکنه، معلومه که پا به پای پدرش به دستور پدرش توی حمله های بعدی شرکت میکنه، به خاطر اینکه میگه آلردی این آدم سر جویی که یکی دیگه از بچه‌هاش این بلا رو آورد، چه تضمینیه که همون بلایی که سر جویی آورد و سر من نیاره؟ پس بذار من اون مطیعه باشم. ازش دلیل قتل ماریا رو پرسیدن و گفت ماریا رو فقط به این خاطر انتخاب کردم که راحت‌تر از بقیه از رو زمین بلند میشد و وزنش کم بود و نه چون خوشگل‌تر از بقیه بود. ازش خواستم بره توی زیر زمین، اندام جنسی مردی رو که بسته بودم، یعنی فرانک، با دندون بکنه. ماریا مقاومت کرد و خب من مجبور شدم به دستور چارلی، همون شخصیت خیالیش، همونی که میگفت تو سلولم میبینمش، به ماریا چاقو بزنم و بکشمش. anyway یک بخشی از مصاحبه جوزف با این آدم رو براتون بذارم و صحبت‌هاش و میمیک صورتش و حالتی که دستاشو مثلا انگار داره دعا میخونه یا نمیدونم وردی چیزی میخونه نگاه کنید. You murdered your own son? Yes, I did. Why did you do that? He was a sacrifice. I was to murder 3 million people on planet Earth. And he was a sacrifice to see if I could murder one of my own. At the end of murdering all the people on Earth, I was going to murder my own family and then take my own life and become God. What do you think of the death penalty? I'm opposed to it. The state has no right to take your life, but you can murder other people? I don't think anyone has a right to take a life. Except you? When I'm under hallucination, I do. These voices from God, these hallucinations, do you still experience them? Yes, I do. Often? Often. Do you ever feel violent? Yes, I do. What do you feel like doing? Killing people. You still feel like killing people? Yes. Describe the feeling that you get when you feel like killing people. Well, last March 11th, I was hallucinating, and I took a razor blade and I cut a man's throat. Here in the hospital? Here in the hospital. That's gruesome, Joe. That's horrible. Yes, it is.
And you don't blame me if I say I hope you never get out of this place. I hope I never do either. اینکه واقعا جوزف یک قاتل زنجیره‌ای بود یا یک آدم روانپریش هنوز مشخص نیست. حتی متخصصین و حرفه‌ای ترین افراد هم در رابطه با پرونده جوزف با همدیگه به توافق نرسیدن. شاید جوزف فقط یک مرد سایکوپت بود که عاشق سرگرمی درست کردن برای خودش بود، عاشق بازی دادن آدم‌ها بود تا همه چیز به نفع خودش تموم شه. شاید واقعا برای پول پسر خودش رو کشته، یا شاید توی یک وضعیت روانی به هم ریخته بوده و این کارو کرده، نمیدونیم. اما اون چیزی که مهمه، این آدم بالاخره دستگیر شد، باقی عمرش رو توی زندان گذرون، شعر مینوشت، کفش بقیه زندانبان‌ها رو تعمیر می‌کرد و خب رفتارهای عجیب و غریب هم کم نداشت. اما مثل روال همیشگی این چنل، چند لحظه راجع به مقتول امروزمون صحبت کنیم. ماریا یه پرستار بود، انسانی که زندگیش رو وقف مراقبت از دیگران کرده بود، اما تو لحظه‌ای تاریک خودش بی‌دفاع موند. در برابر خشونتی که هیچ منطق و رحمی نداشت، ماریا مقاومت کرد. در برابر ظلم و خشونت یک مرد نگفت. برای نجات جون دیگران تلاش کرد، حتی وقتی که خودش در خطر بود، و تا آخرین لحظه‌اش شجاع باقی موند. یادش زنده و گرامی. ممنون از اینکه تا اینجا من همراه بودید و این پرونده پیچیده رو با هم بررسی کردیم. اگر که هنوز عضو کانال نشدید، میتونید دکمه سابسکرایب رو از زیر همین ویدیو بزنید. اضافه شدن شما به این چنل خیلی من رو خوشحال میکنه، انرژی منه. حتما برای من کامنت بذارید. و خب یک گپ کوچیکی میخوام باهاتون بزنم. تو اون مصاحبه‌ای که ازش انتهای کیس بهتون گفتم و خب یه بخشش هم براتون گذاشتم، جوزف یه حرف دیگه ای هم میزنه، یک اعترافی میکنه از شکایت بچه‌هاش. میگه که من از شکایتی که بچه‌هام ازم کردن میترسیدم و ازشون خواستم که به خاطر آینده خانواده‌مون، به خاطر آینده شغلی من، چون من تنها نونآور خانواده بودم و خب مهمه که من بتونم درآمد داشته باشم، به خاطر آینده شغلی من، آینده مغازم، برن و بگن که دروغ گفتن. اونا هم بچه بودن دیگه، قبول میکنن، چون فکر میکردن، یعنی جوزف اینجوری گولشون زده بود که من اگر آزاد بشم پول بیشتری در میارم و اوضاع زندگیمون بهتر میشه. اما نتیجهش چی شد؟ جویی به قتل رسید. یکی دیگه از بچه‌هاشو برد و توی جنایت‌هاش شریک کرد و obviously آینده همه بچه‌هاش به هم خورده، چون هیچ کس زندگی خوبی نمیتونه داشته باشه اگر که پدرش یک قاتل مثلا حالا بدنام یا قاتل سریالی باشه. یکی از چیزهای دیگه‌ای که توی پرونده این مارمولک مکار بسیار عجیبه برای دیگران این بودش که چرا یک مردی بدون سابقه خشونت به مثلا زنان یا قتل انجام دادن، سابقه جنایی سنگین منظورمه، یهو توی سن 39 سالگی دست به یک موج از جنایت مثلا این مدلی زده. خب یه سری چیزا راجع به این آدم واضح بود، مثلا یک تصور غلط و رایجی درباره اسکیزوفرنی داشت و به همون تکیه کرده بود. فکر مثلا یه چیزهای شنیده بود آدم‌هایی که درگیر اسکیزوفرنی هستن اینجوریان اونجوریان، همون اکتا رو می‌کرد و می‌خواست بگه درون منی که به ظاهر عادی هستم یک شخصیت پنهانی وجود داره. حتی برای این شخصیت دوم و پنهان و به اصطلاح شومش اسم هم گذاشته بود. میگفت که اون یکی آدم مجرمه، من جوزف واقعیم و من جرمی انجام ندادم، مسئولیت جرم‌های من با اونه. و خب ما اینو فهمیدیم که جوزف قطعاً مجنون و دیوونه نبود، اما شاید بتونیم جوزف رو به یک اختلال شخصیتی به اصطلاح بگم بچسبونیم، ربطش بدیم. اختلال اسکیزوتایپال. الگوهای این اختلال چیه؟ آدم‌ها عقاید عجیب داخلش دارن، ظاهر غیر عادی دارن، توی برقراری روابط اجتماعی ناتوان هستن، اما علائمشون اونقدری شدید نیست که بشه گفت اسکیزوفرنی هستن، ولی به هر حال بازم دارن یک ساختار شخصیتی ناپایدار و عمیق رو نشون میدن. حالا چرا خیلی ها میگن جوزف به این اختلال نزدیکه و احتمالاً درگیر این دیسوردر بوده؟ به خاطر اینکه چند تا مثال میخوام براتون بزنم. مثلا افرادی که با این اختلال توی موقعیت‌های اجتماعی هستن معمولاً خیلی حساسن، ناراحت میشن، معذب میشن، اصلاً نمیتونن تحمل کنن. همونطوری که جوزف به مدت چندین و چند سال خودش و خانواده‌اش رو از تمام در و همسایه و دوست و همه چی دور کرده بود. یعنی چون خودش راحت نبود، زن و بچه‌هاش هم حق نداشتن هیچ گونه دوست یا همسایه‌ای داشته باشن.
همسایه که خب داشتن، یعنی مثلا در ارتباط باشن. گفتم چی؟ گفتم عقاید عجیب دارن. مثلا جوزف باورش این بود که کفش‌های طبی میتونه چه میدونم ذهنیت آدم‌ها رو عوض کنه و بهتر کنه و اگر کسی کفش طبی نپوشه به سمت تاریکی و چیچی هدایت میشه. یه جای دیگه در رابطه با ظاهر این آدم‌ها صحبت کردم که ممکنه ظاهر نامرتبی داشته باشن، ظاهر آشفته‌ای داشته باشن که خب در رابطه با جوزف این کاملا صدق میکنه. ما در طی پرونده بارها به این موضوع اشاره کردیم، گفتیم بو میداد، لباساش یه جوری بود، شکلش یه مدلی بود و یک نشونه دیگه این که همش بددلن، همش توهم میزنن، همش حس بد دارن و پرخاشگرن که خب جوزف همه این چیزها رو هم داشت. اما این اختلال به تنهایی یک بیماری روانی شدید محسوب نمیشه و همونطوری که گفتیم اختلاله. بعد یک دوگانگی توی کیس جوزف وجود داره، اونم اینه که این آدم داره ادعا میکنه من اینقدر روانپریشم، اما توی سرقت هایی که انجام داده و شکنجه هایی که کرده اینقدر کنترل شده و دقیق عمل میکرد. ببینید برای اون سالها $20,000 از یک خونه فقط دزدی کردن واقعا مبلغ کمی نیست. یعنی همین الان تو سال 2025 هم یه نفر بره خونه یکی $20,000 جنس به جیب بزنه یا طلا پول و اینا بدزده خیلی مبلغ زیادیه. وای به حال اون موقع. پس تو خوب هوشی داشتی. حالا حتی اگر هوشت هم خیلی بالا نبود، دقیق بودی. ببین من خریدار این کلا فیلم بازی کردنش تو این کیس نبودم دیگه. من آبم با این آدم توی جوب نرفت. یعنی جزو قاتل هایی بود که زیاد روش هیت گذاشتم. اینم بهتون بگم جمع‌آوری اطلاعات کیس امروز خیلی برام سخت بود. من چند ماه پیش توی یک برنامه‌ای که داشتم میدیدم یک اشاره‌ای کرد به قاتلی که با پسرش میرفت دزدی و مثلا حالا سرقت و اینا میکرد، تجاوز میکرد و اینجوری شدم که این کیه؟ من چرا اسمشو نشنیدم؟ البته فیسش خیلی برام آشنا بود، فکر می‌کنم قبلا راجبش دیده بودم ولی خب خیلی نرفته بودم عمیق راجبش تحقیق کنم. anyway این افتاد به جونم که اوکی پس من برم اینو کاور کنم. خب خیلی از ویدیوها و مستندها رو توی یوتیوب دیدم و ببینید معمولا وقتی که راجب یک پرونده‌ای مثلا 1 2 تا 3 تا مستند کامل آدم پیدا میکنه اصلا خوراکه. درسته که خیلی وقت گیر میشه که شما بشینید همون مستندا رو ببینید، چون مثلا ببینید من این مستند رو میشونم میبینم، بعد یه بار دوم دوباره نگاه میکنم، برای خودم اسکریپت درست میکنم به انگلیسی، بعد اسکریپت رو که مرتب کردم میام به فارسی ترجمهش میکنم، چون ذهنم نمیتونه برای تحقیقات از فارسی شروع کنه، باید حتما از انگلیسی استارت بزنم. خیلی وقتا هم اسکریپتی که آماده میکنم بیشترش انگلیسیه. یه بار باید براتون مثلا عکسش و اینا رو بذارم. یه سری از اصطلاحاتی که مثلا معادل فارسیش رو پیدا میکنم و فقط مینویسم. بعد شما پشت صحنه رو نمیبینید. من خیلی وقتا جمله هامو یهو میام انگلیسی براتون شروع کنم، چون اسکریپت انگلیسیه جلو. بعد یهو کات میدم میگم چی داری میگی؟ واسه چیه؟ هلو چیکار داری میکنی؟ فارسیش کن بابا. نه من ازدیم اون یکی کانال. ولی خب این چیزا پیش میاد. حالا همه اینا رو داشته باشید. اگر یک پرونده‌ای، حالا قاتل زنجیره‌ای، مثلا تک قتل، هر چی، اطلاعات کامل در عرض چند تا مستند باشه، خب کار خیلی راحت تره برای من. در واقع کلیت کار واقعا زمان بره ولی به نسبت راحت تر میشه. اما یه باری که نوشته بود اما درست نیست، بگو اما. میدونم من مخصوصا میگم اما، این اما داستان داره. و آره اما اونجایی کار به مشکل میخوره که مثل پرونده امروز مستندهایی که در رابطه با مثلا کیس وجود داره نصف نیمه ناقصن. بعد اینجا میشه که من باید پناه ببرم به منابعی که توی گوگل موجوده. خیلی وقتها پناه ببرم به کتاب‌هایی که موجوده، مثل همین آقا که گفتم یک کتابی هم نوشته بود در رابطه با جوزف. بعد واقعا سخت میکس کردن تمام این اطلاعات. مثلا یک منبع شما کتاب، 2 تا منبع ویدیو، نمیدونم یه منبع دیگه مثلا یه سایت، یه منبع یه سایت دیگه، همه اینا رو باید توی یک خط زمانی درست حسابی بیاری. خب این پرونده از اون پروندهایی بود واقعا عرق من رو در آورد و من تمام تلاشمو کردم که خط زمانی ها رو جوری به هم ربط بدم که گیج نشید. امیدوارم که موفق بوده باشم. حتما برای من کامنت بذارید در رابطه با کیس امروز. مرسی از تمام محبتاتون، مرسی از تمام کامنت هایی میذارید که من چشام قلبی میشه. خیلی دوستتون دارم. خیلی روزایی که ویدیو آپلود میشه خوشحالم که بیام کامنتاتون رو بخونم. اصلا یک ذوقی درونم دارم روزایی که ویدیو آپلود میشه. و به زودی با یک پرونده دیگه میام سراغتون. فعلا